تو میری یه جایی کف کارخونه وای میستی توی کشور اروپایی، عددی بهت میدن که با اون عدد زندگیت میچرخه. مخاطب اینو دوست داره چون یه تایید ضمنی داره، ته ذهنش این ایده نشسته. وقتی داره میبینه یه مهمون یا میزبان این حرفا رو میزنه، میگه به به، پس مسیرم درسته، میخوام مهاجرت کنم، راه درست رو دارم میرم. بازی قربانیه. آفرین. یه دونه اپیزود گرفتی، احساس کردم که اگر ما این اپیزودو بدیم بیرون، قبر مهمونمون رو کندیم. انقدر که بد بود و پخشش نکردیم. خود پیشنهاد دادی بهش دیگه بر این پخش کنیم؟ هنوز نمیدونه که چرا ما همیشه منتظر پخشه. وقتی که کسایی که تو دل کار نبودن حرف نزنن، کسایی که صرفاً شومنن میان حرف میزنن. وقتی تو پادکست‌های گفتگو محور یکی داره حرف میزنه، یکی میاد قطعش میکنه، قشنگ آدم‌ها اینجوری میشن بذار حرفشو بزنه دیگه، چون دوست دارن یکی بره اون بالا حرف بزنه. یه قدیمیای بازار دارن میگن نمیکشن و میدن. طرف مثلا میخواد بزنه آقا این گردو رو میزنه، مش میزنه میگه ببر. این که حالا من بشمارم بکشم، این از قشنگی خارجش میکنه. کما اینکه دو طرف هم باید حواسشون باشه که آقا دیگه یهو اونقدی تکیه نندازی رو طرف مقابلت که خستش بکنی. توی گفتگوی همسط داینامیک قدرت خیلی اهمیت پیدا میکنه. این تو وقتی مقابل مهمونت قرار میگیری، اگر یک جایی بیای پایین و مهمون سوار گفتگو بشه، دیگه اجازه به تو نمیده که بتونی گفتگو رو رهبری کنی، پیش ببری. و از این ور تو اگر از یه حدی بالاتر بخوای با مهمونت برخورد کنی، مهمون میره تو حالت تدافعی و اجازه نداری که بتونی اون حرفای واقعی و عمیق رو ازش بکشی بیرون. امنیت فضا گرفته میشه. آره. یکی از دلایلی که به نظر من گفتگو جذابه و ما باید بهش بپردازیم اینه که ما هممون درد شنیدن داریم. بلد نیستیم گوش کنیم، نمیشنویم، صدای خیلی چیزا رو قبل از اینکه بشکنه نمیشنویم. همونطور که از اینترو متوجه شدید، میزبان شاهرخ استخری و مهدی دوستی از ویدیوکست منگنه هستی. با هم قرار مرور کنیم ببینیم توی منگنه بچه‌ها چه کارهایی دارن انجام میدن، چه مسیری رو دارن دنبال میکنن. گفتگو جذاب و باحالی شده. اگه شما هم دارید به این فکر میکنید یک کسب و کار یا حتی یک پروژه مثل پادکست و ویدیوکست با دوست و رفیق و شریک خودتون راه اندازی کنی، این گفتگو خیلی به کارتون میاد و براتون مفید خواهد بود. بریم ببینیم با شاهرخ و مهدی در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم چطوری بچه؟ میزون تو چطوری؟ گرم به کوزی کورنر اومدید. قربونت. ولی راستش میزون نبودیم، میزون شدیم اومدیم پیش تو. جدی واسه خوشحالیه من. آره خیلی روز درب و داغونی بود جفتمون، چالش‌های عجیب و غریب، اومدیم اینجا حالمون خوب شد. دمت گرم. چکرم. جو خوبه. کار سختی کار؟ آره 2 روز رسیدم ایران، یهو با حجم چالش‌ها و ترکش‌ها و داستان‌ها و ادارات و روبرو شدیم. دوران جنگ بودی یا نبودی؟ اومدم بعدش. آره خود 12 روزا نبودم، ولی بعدش یه سفر اومدم، دوباره رفتم، دوباره برگشتم. رد میشه. خوبش اینه که میگذره همه چی. امیدوارم. چون میگذرد غمی نیست. آره. به حباب نگران لب این رود قسم هم میگذرد. آقا سهراب میگه. این نکته جالب اینه که یه سنی که رد میشی، انقدر بالا پایین میبینی، متوجه میشی که همه چی دیگه رد میشه. قشنگیش اینه. حالا چطوری تو خودت رو بار بکشی و برداری رد کنی ببری، اون دیگه به خودت مربوطه. کلا سختی خوبه، آدم رشد میده، ولی سخته. واقعا داشتیم میگفتیم آقا نمیارزه به اون فشار روحی روانی که میاد بهت و استرسی که میکشی، اگه بخواد خدای نکرده یه لطمه سلامتی بهت بزنه نمیارزه، ولی نمیشه هم دیگه، یه جاهایی سنگینه، سخت میاد به آدم. ببین مخصوصا حسین اون اتفاقایی که باعث میشه من از آدما دل سرد بشم خیلی منو میرنجونه. میدونی ببین تو از اکوسیستم و از چه میدونم یه سریا انتظاری نداری، خب بگی آقا چوب لای چرخ ما نکنید، ما هیچ کمکی نمیخوایم ازتون، ولی آدما وقتی میبینی دارن سر هم یه جوری بدتا میکنن، این چیزیه که منو خیلی میرنجونه.
میدونی، چون اونور که بلژیک که باز انتظاری نداری. آره. اینجا میگم آقا نمیدونم، شاید هم توقع زیادیه. یاد یه بازی افتادم، توی بازی روانشناسی خیلی باحاله که میخواد این رفتار اجتماعی آدم‌ها رو توضیح بده. یه حلقه رو درست میکنن، حلقه بزرگه، مثلا فرض کن ما همینجوری دست به دست هم بدیم یه حلقه خیلی بزرگی رو درست کنیم. بعد این حلقه آدما توش مثلا چشا رو میبندن، دستا رو گره میکنن، شروع میکنن حرکت کردن، لا بلا به هم هی میخورن. بعد هر بار که میخورن مثلا ریتم بازی اینه که آقا سریعتر راه برو و سریعتر میخورن، لا بلا اون چشاشون بسته است. حلقه رو شروع میکنه کوچیک کردن، آدما تنگتر جاشون بیشتر میخورن. بعد که محکم میخورن دیگه یه جا به یاد میگیرن حالا بذار من بزنم تا اینکه بخورم. خب و این اتفاقی که متاسفانه داره میفته، یعنی آدما 2-3 بار خوردن تصادفی، انقدر خوردن و دردشون اومده گفتن آقا من بزنم کمتر دردم میاد تا اینکه بخورم، بذار من بزنم. و الان بازی ما حلقه هی داره کوچیک‌تر میشه، سرعت ما هم داره هی بیشتر میشه. من یه جوری دیگه بهش فکر میکنم، کی گفته قرار بوده آسون باشه؟ یه تفکر غلطی و تخمشو تو ذهن ما کاشتن که زندگی خیلی جذاب و دوست داشتنی و نمیدونم تو فیلم‌ها می‌بینی عشقش این مدلیه، رویاش این جنسیه، دوستیش این مدلیه. من میگم اون بکارت تجربه کردن رو نیام تصویر سازی کنم با چیزایی که تو فیلم‌ها و کتابا دیدم، خودم برم تو دلش تجربهش کنم. ببین انتخابمون هم همین بوده دیگه. اگه آسون‌تر می‌خواستید میتونستید یه سری کارا رو نکنید. دقیقاً. میدونی، ولی خب میگم تلخش نکنیم، ولی تا بوده. ببین ما که امروز که نیومدیم یه چالش ببینیم، که ما از وقتی بیزنسمون رو شروع کردیم، من به شوخی چند وقت پیش یه دونه عکس گذاشته بودم، نوشته بودم موضوع جلسه برنامه‌ریزی‌های دراز مدت و افق‌های پیش رو بعد خط زده بودم، نوشته بودم بابا امروز فردا چه غلطی بکنیم. میدونی همیشه در حال مدیریت بحرانیم و خودش باحال دیگه، حل مسئله است. با دوپامینمون از همین میگیریم دیگه. تعارف چرا بکنیم؟ واقعا همینه. ولی خب دهنتون رو شیرین کنید بریم سمت موضوع بعد، سوال بعدی. یه چیزی امروز داشتم به مهدی میگفتم خب بعضیا فکر میکنن مثلا موفقیت یه دره، تو از این رد میشی پشتش دیگه رفاه و آرامش و خوشبختیه. اولا نه تنها یه در نیست. مثلا من اگه بخوام برگردم فیلم زندگی خودمو ببینم، من کجا موفق شدم؟ اونجایی که مثلا اولین کار بازیگریمو کردم، اونجایی که رفتم دانشگاه قبول شدم، با مهندسی صنایع رفتم کار کردم، اونجایی که مثلا سریال دلنوازانو کار کردم، یا اونجایی که سنجاقو زدم، یا اونجایی که شعبه پنجممو زدم. کدوم اینا موفقیت بوده؟ به نظر من یعنی که تو بعد از هر دری با خودت یه قرارداد باید بنویسی که بگی آقا من از امروز میخوام فشار و مشکلات بیشتری رو تحمل کنم. حاضرم. این اسمش موفقیت، نه آرامش و خوشبختی و رفاه. دقیقاً. جایزه مسئولیت پذیریه قشنگ بدتر و بدتر میشه. میدونی قشنگ تو یه چیزی داشتی میگفتی راجع به اون تایم باکسینگ و اینا، میگفتی ایلان ماسک چند ثانیه است؟ 5 دقیقه است تایم باکسش. من یکی از تکنیکایی که زمان سربازی درگیرش شدم تایم باکسه، که هنوزم تو الانم توی تایم باکس خیلی فشردم. یعنی روزای خیلی سنگینیه برام و میام مثلا روزمو ثانیه است 5 دقیقه است. 5 دقیقه تایم باکس معروف ایلان ماسک، احتمالاً اگه سرچ بکنی راجبش هست. تایم باکس 5 دقیقه‌ایه. این 5 دقیقه برنامه‌شو شیفت میکنه، سویش میکنه. یعنی مثلا میگه آقا ما می‌خوایم پادکست صحبت کنیم، 5 دقیقه جلسه‌شو میذاریم، موضوع بعدی. و این اصلا یه کنترل ذهن بی‌نظیر میطلبه. ما هممون یه اینتروی به کار داریم دیگه، تا مثلا کارا رو نگاه کنیم، بتونیم عمیق بشیم و بعد بتونیم یه مسئله رو توش حل کنیم. به خودمون میبینیم من الان به تایم باکس نیم ساعت رسیدم که مؤثر نیم ساعت سویش میکنم، از این موضوع میرم به موضوع بعدی. ولی تو مثلا دقیقه مثلا 17 18 20 تازه داری کارا رو میکنی که برو سراغ کار بعدی. ببین آدم وقتی درگیر کار میشن، یه مسئله قدیمی هست میگه جایزه کار بیشتره. و این که ما فکر کنیم میریم یه کاری رو میکنیم که بعدش خلاص استراحت کنیم، نمیدونم، به نظر من نشدنیه. چون آدما معتاد کار میشن، هی میرن جلو، حال میده، به قول شاروخ دوپامین ترشح میشه. تو همین که یه نتیجه تسکی رو دان میکنی، این اپ‌های تاسک منیجمنت رو نمیدونم استفاده میکنی یا مثلا تیک تیک استفاده میکنم، این که تیکشو میزنی یه ویبره باحال تو گوشت میزنه، 5 تا میزنی یا 4 تا چیلینگ برات میندازه بالا،
داره شارژت میکنه که امروز روز خوبی رو گذروندی مهدی، تونستی کلی تیک بزنی توی اپلیکیشنت. خود حسین رو ببینم، بگیم ساعت چنده، اشکال بگو نداره. نه میبینم. حالا این الان میبینم جدی. حالا مثلا 20 دقیقه به 11 و احتمالاً راحت 12 رو رد میکنیم دیگه. و خب 100%. اولا که به نظر من مشخص بود از کار حسین که چه پشت صحنه‌ای قوی و چه تیمی پشت ماجراست و چه زحمتی داره میکشه حسین، به نظرم به درستی و دمت گرم. و الانم که داریم از نزدیک میبینیم که واقعا مرسی. 100%. با چکرم. یه ویژگی جالبی که دارید اینه که مهمون دعوت میکنی 2 نفره باهاش گپ میزنی. این برای من خیلی نکته جذاب و جالبیه. نمونهش رو کمتر داریم توی فضای برنامه‌های گفتگو محور فارسی. تو حسین البته من یه ویدیو از تو دیدم، فکر میکنم اگه اشتباه میکنم منو بگو، که تو گفتی آدما تو ایران دوست دارن یه نفر براشون حرف بزنه. بله. و به نظرم خیلی درست گفتی. اما داریم خارجی‌ها ولی بیشتر عادت دارن به پادکست‌های گفتگو محور. ما داریم یه مسیری رو میریم که شاید خیلی هم جذاب نیست برای خیلیا. میدونی آدما دوست دارن مثلا وقتی تو پادکست‌های گفتگو محور یکی داره حرف میزنه، یکی میاد قطعش میکنه، قشنگ آدما اینجوری میشن بذار حرفشو بزنه دیگه. میدونی چی میگم؟ چون دوست دارن یکی بره اون بالا حرف بزنه. من کامل بگم این نکته رو. خیلی درست گفتی اینو. این اصلا یه نکته جامعه شناسیه. یه سری جوامع هستن به عنوان جوامع شفاهی که توی منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا اینا خیلی زیادن. عموماً سوادشون کم بوده و قصه، آموزش، نقل قول، همه چی داشته توی فضای شفاهی اتفاق می افتاده. برای چی هنر مثلا نقالی توی ایران انقدر اهمیت داره؟ پرده‌خوانی وجود داشته، شعر اهمیت داشته. چرا برمیگردی به 1000 سال پیش نگاه میکنی میبینی اون زمان هم آدم‌هایی بودن که میرفتن بالای منبر برای بقیه شروع میکردن صحبت کردن. چون آدما مکتوب نبودن. فرهنگ کتبی نبوده طرف بخواد یه متنی رو دستش بگیره مطالعه کنه. عادت داشته از پایین بشینه یکی بالاتر بهش گوش بده. کات شده قرن 21 این یه چیزی نبوده که 1 سال و 2 سال و 3 سال با 50 سال مثلا ورود سواد و باقی مسائل عوض بشه. ریشش مونده تو وجود ما. برای همین عادت داریم و مطلوبمون اینه یکی بشینه با نگاه بالا به پایین به اون میگه این کارو کن اون کارو کن. و حالا یه اتفاق عجیب تری هم افتاده، پدیده قرنه، این که یک سری آدم ها بشینن در مورد سبک زندگیشون به تو بگن چی غلطه چی درسته. یعنی این مسئله‌ای که تو غرب هم تو باهاش درگیرن. این نه تنها ما این مدلیم، اونجا هم الان یه سری آدم ها شکل گرفتن، مگا اینفلوئنسرها. چرا یکی مثلا اندرو تیت انقدر مطلوبه؟ چون طرف داره برمیگرده میگه این بده این غلطه این درسته. اصلا من خودم گذشته خودم رو نگاه میکنم که مثلا توی فلان مصاحبه چقدر با قطعیت حرف میزنم، الان تن و بدنم میلرزه دیگه، واقعا جرئت ندارم. چجوری اندرو تیت میاد اینجوری محکم میگه بعد فکر کنم خلافش هم بعضی وقتا میاد میگه حتی، ولی دیگه کارشو کرده، قلابشو انداخته. یه کاری که مخاطب اینجوری یه جایزه ناخودآگاه میگیره، یعنی که مسئولیت تصمیم گیری و مسئولیت فکر کردن رو از خودش سلب میکنه. چون اینکه من به موضوع بخوام فکر کنم و به جنبندی برسم، ناخودآگاه یک مسئولیتی در ذهن من میکاره که بعداً من تصمیمی که میگیرم بر اساس فکر خودم بوده، پس نتیجهش رو مسئولیتش رو باید بگیرم. ولی وقتی فردا روز میرم میگم مهدی دوستی این حرفو زد، من این کارو کردم نشد، ای مهدی دوستی فلان، اینجا دارم مسئولیت رو میذارم رو شونه و دوش مهدی دوستی. تازه اگرم باش موافق باشی شیرش میکنی، یعنی شیرخورشونم زیاده، در نتیجه وایرال میشه. من با بچهای روانشناس زیادی همکاری کردم. یه هک خیلی ساده داره، محتوای توسعه فردی، محتوای روانشناسی، محتوای خودشناسی. تو خوراک قربانی و خوراک مظلومیت رو بده. مثلا اگه تو خیانت دیدی تو مقصر نیستی، اونی که با تو این کارو کرده فلان نفری بوده که فلان.
اینو 4 تا میچینی، آدما به راحتی شعر هیچ مسئولیتی برای خودش قائل نیستش که من چگونه بودم، من چه کردم، من چه رفتاری کردم که طرف مقابل اجازه داده که یه کاری رو با من بکنه. حالا رو هر جنسیا، نه صرفا مثال خیانت، ولی هر اتفاقی که داره میفته آدم میگه من دیگه مسئولیتی ندارم، من قربانیم. و قربانی پروری یه چیزیه که هم فرهنگ ما داره بهش دامن میزنه، هم این سیستم محتوایی میتونه بهش دامن بزنه و خیلی چیز بدی هم هست نظرم برای جامعه. ولی در مورد سوالت برگردیم به سوال تو، به نظرم 2 تا دلیل اصلی داره. اولا که دمت گرم به خاطر این پرونده‌ای که شروع کردی. یکی از دلایلی که به نظر من گفتگو جذابه و ما باید بهش بپردازیم اینه که ما هممون درد شنیدن داریم. بلد نیستیم گوش کنیم، نمیشنویم، صدای خیلی چیزا رو قبل از این که بشکنه نمیشنویم. یه دلیل دیگه‌ش هم این بود که آقا تو حوزه کسب و کار آدمی که تجربه کرده، فاندره، بیاد حرف بزنه که اینو میخوام تو بگی، تو خیلی خوشگل‌تر میگی. اینو همیشه توی یه قسمتی از منگنم بهش اشاره کردی. خیلی فرق میکنه اون کسی که سرد و گرم داستانو چشیده، به قول تو دهن سرویسیاشو دیده، بیاد راجع به کسب و کارش هر چند کوچک صحبت کنه. دغدغه اولیه منگنه این بود، یادمه تو اپیزود اول که میگفتید چرا، تو اپیزود 0تون آره. توضیح دادید چرا، دلیل رو این رو داشتید میگفتید که دوست دارید بیایید از کسب و کارهای مختلف، صنایع مختلف، حوزه‌های مختلف آدم‌ها رو بیارید و این پرونده رو براشون باز کنید که ببینید پشت ماجرا چیه، قصه چیه، دلیل چیه، چه روی کرده یا باید انتخاب کنن و اتخاذ کنن و پیش ببرن تا به خروجی برسه. و جالبه که بهت بگم چقدر یاد گرفتیم از روز اول منگنه تا امروز با این همه آدمی که نشستیم، چقدر ازشون یاد گرفتیم. ببین الان برای من 2 تا مسئله است. چرا انتخاب کردید که به عنوان 2 تا میزبان وارد گفتگو با مهمان هاتون بشید و بعد اینکه چرا اصلا رفتید سراغ این موضوع، یعنی دغدغه چی بود که بیاید برید سراغ صنایع، کسب و کارها، این 2 تا رو با هم مانتایزیشن تو هر چیزی. آفرین. شارخ میخوای تو 2 تایی بودنه رو بیا، من کسب و کارشو بگیم 2 تایی میخوای اینه سوباوتا رو بشوتیم. اینو ده 60ها میدونن دارید در مورد چی حرف میزنید. من دارم هماهنگت میکنم که میخوای برادران تاچیبانا بریم. دروازه‌بانی داشت تیم ملی آلمان که خیلی چیز بود و هیبتی داشت و توپو با سنگ تمرین میکرد، یاد یه میخوام گیجش کنیم نتونه توپو بگیره. ببین چیزی که وجود داشت راجع به فرم اصلا برنامه ما که اصلا اسم منگنه که داشتیم با شارخ هم فکری میکردیم که اصلا اسمو چی بذاریم. اسم ایده شارخ هم بود منگنه که الان همه بهش میگن تو خیلی علاقه به سنجاق و منگنه. ببین یه چیزی بگم حسین، حسین یه چیزی جدی بگم، منگنه قرار خب یه ذره چالشی باشه فلان باشه، ما خدایی ملافه ایم. قبول داری؟ منگنه نیستی. ویدیو آرش لطفی دیدید هفته پیش منتشر کرده بود برای منگنه همینو میگفت چون قاب مهمان بین خودشون 2 تاه تو منگنه قرارش داده. ما ایده ذهنیمون هم بود واقعا، خب ولی چرا چالشیش نمی‌کنی؟ نه اصلا ببین چالشی هست ولی اصلا نمیخوایم مهمونمون رو اذیت کنیم، میدونی؟ یعنی اصلا نیتمون اینه که صدمون رو بذاریم که مهمونمون بیشتر و بهتر دیده بشه. ببین یه چیزی هست، خیلی خودت دیگه جلو دوربینی میدونی شخصیتمون نیست راست. تو میتونی با یه دیالوگ طرف مقابل تو یه جورایی خراب کنی، به ظاهر خودتو ببری بالا، ولی اصلا کار قشنگی نیست. ببین ما به قیمت اینکه یه سوتی در بیاد یا یکی لای منگنه و معذوریت بماند که ما وایرال بشویم و ویو بگیریم اون نیستم. یعنی من این قیمت رو نمیخوام. من دوست دارم مهمونی که از من اون رابطه‌ای که با مهمونم میسازم، اون نتورکه برای من خیلی با ارزش تر از 100 تا ویو و لایک و به به و چهچه و دیدی فلانی چجوری گفت و فلان. من توی دایرکت ها مثلا یه دونه کسی یه دایرکت میده جوابشو میدم، یه چیزیه که حالا از من انتظار دارم، بعضی وقتا جوابی که میدم احساس کنم ناراحت شده از وجدان میگیرم، بابا ناراحت نشو، شوخی کردم فلان. و این یه چیز دیگه هم که هست اینه که ما جفتمون مجری نیستیم حسین. یعنی ما
تو اجرا هیچ کدومون مجری نیستیم، ما آفرین. میزبانیم. دقیقاً یعنی اصلا خیلی این دو تا یه چیزی فرق من اصلا داره. یه چیزی عقب‌تر از این موضوع بگم. من میگم ما حتی اورجینالی پادکستر هم نیستیم. من میگم ما 2 تا کارآفرین بودیم، دغدغه اینو داشتیم که یه سری حرفا رو بزنیم و یک سری حرفا رو آدم‌ها رو بیاریم بزنن. حالا فارغ از این که اون نفره الان تو اول راهشه یا به زعم خیلیا به ته مسیر رسیده. صحبت اینه که آقا با قسمت با امیرحسین فرزانه داشتیم صحبتشو می‌کردیم. وقتی که کسایی که تو دل کار نبودن حرف نزنن، کسایی که صرفاً شومنن میان حرف میزنن و حرفایی رو میزنن که پرکتیکال نیست، عملی نیست، اجرایی نیست. به من کم و بیش یه مشاوره‌هایی میدم، یه کارهایی رو میکنم. یه بار به یکی از بچه‌هایی که باش مشاوره میدادیم، یه دوستی رو گرفته بود، یه مشاوری بود توی کانادا. نمیدونم این تو قسمت امیرحسین من گفتم یا نه که راشیم راجع به صحبت می‌کردیم. حالا میگمش، شاید اونجا هم گفته باشم، مطمئن نیستم. یه مشاوری گرفته بود، اون دوستمون کانادا تشریف داشت. دلاری هم شارژ می‌کرد، ژست مشاورم می‌گرفت و حالا بمونه. بعد این بچه‌ها یه تیزری زده بودن برای کارخونه‌ش تولیدی داشتن و کارخونه‌ای داشتن، این داستانا یه تیزری زده بودن. این تیزره پشتش تو یکی از صحنه‌ها تو این بوکه و تارش شلوغی و یه کرکسیفی تو کارخونه از نظر بافت ساختاری بوده. یعنی بعد مثلا اونجوری میکوبید، نقاشی می‌کرد، تعمیرات می‌کرد. نمیشد بگیم صحنه شلوغ بوده برش دار. بعد این دیده بود مشاوره، گفته بود که اونجا رو برید درست کنید، دوباره بگیرید، اینجا تیزه ایراد داره. خب بعد اینو منم گفتم مهدی اینجوری میگه و به نظر تو چیه؟ بعد من تازه با اون آقای آشنا شده بودم، گفتم ایشون فقط مشاوره یا کسب و کار داره؟ گفتن که تا جایی که میدونیم مشاوره. گفتم مشخصه برای من، چون اگه کسب و کار داشت اول از تو میپرسید حقوقت عقبه یا عقب نیست، اگه حقوقت عقبه چند ماه عقبه، پول مثلا فلان دستگاهی که میخوای بخری رو داری یا لنگ دستگاهی مواد اولیه‌تو پر کردی، اونا برای تو به مراتب واجب‌تره تا بری اون گوشه دیوار و سوله کارخونه تو تعمیر کنی، دوباره اکیپ آفیش کنی، بیای یه تیزر جدید بزنی که 2 ثانیه تیزرت بوکش خوشگل‌تر باشه. و زمانی که این دیدگاه‌ها خریدار داره، یعنی ماها کمکاری داریم میکنیم که این حرفای فانتزی شده مثلا کسب و کار کردن. ببین مهمونایی که خودتو داری میاری، مهمونایی که امیرحسین فرزانه تو این همه سوال آورده، خیلی بیشتر باید شنیده بشن. حسین میدونی من واسه این میگم دمت گرم که تو داری صد تو میذاری به لحاظ کیفی که خروجی با کیفیتی بدی. تو داری به گوش مخاطب احترام میذاری، به چشم مخاطب احترام میذاری. ببین من از دفتر سنجاق که ما داریم ضبط میکنیم، حالا که تو گفتی موکت بذاریم، تو نمیتونیم، ما موکتو نمیتونم، میدونی خیلی ولی دلمون میخواد نگم برات که اجارهشو کرد چند، که ما اصلا نمیدونستیم اونجا رو میتونیم نگه داریم یا نه. و دوست داری در مورد این موضوعات تو منگنه صحبت کنی؟ در مورد همه موضوعا به نظر ببین من خودم وقتی میشینم یه پادکست گفتگو محور رو میبینم، خیلی مخاطب پادکستم خودم به شخصه، همه جور پادکست همینجوری ایده است که میاد از زمین و هوا، از لای حرفای تو، از لای حرفای مهمونت، از لای حرفای اون عزیزی که اون پادکست رو داره. اینجوری هم که خب چه باحال، هم خودمون میشینیم حالشو میبریم، با یه نفر چالشاش سختیاش میشنویم و اگر کمکی ازمون بر بیاد، اگر تجربه مشابهی داشته باشیم میتونیم باهاش صحبت کنیم. بعد جفتمون آدمایی هستیم که حالا مهدی خیلی تخصصی تر کوچ میکنه، من خیلی رفاقتی تر کوچ یه سری از دوستان هستم. از این آدمایی هستیم جفتمون که همینجوری ایده از زمین و هوا میاد، یهو میاد میگیم، یعنی اینجوریه که رو کاغذ نوشته باشیم منتظر باشیم، واقعا یه چیزی در لحظه میاد و به اون عزیزی که علاقش عروسک سازیه همونجا بهش میگیم. من و شارخ نیم ساعت یه ساعت بشینیم با هم دیگه دو تا گپ بزنیم، همینجوری 4-5 تا بیزینس رو میسازیم و میریم. قبل منگنه با هم همکاری می‌کردیم. جالبه بهت بگم قبل از منگنه ما دقیقاً آشنا که شده بودیم با هم، هر از شنگای این جلسات اتاق طوفان فکری آره از این جلسه ها داشتیم. بعد یه بارم گفتیم بیا ضبطش کنیم که اسمش رو گذاشتیم سنجاق گپ، مال 4-5 سال پیشه. آره من یه جورایی شدم میزبان، مهدی اومد با هم گپ زدیم. آره اتفاقا منتشرش هم کردیم. چند سال رفاقت بود بعد رسید به اون نقطه که بیالا این گپ دوستانمون رو ریکورد کنیم؟ قبلش آره ببین ما چون داینامیکه بین تو شکل گرفته. یه چیزی بگم حسین، یه موقع است ببین داینامیکه بین من و تو الان شکل گرفت. ما مگه چقدر همو میشناسیم؟ 2 تا اینتراکشن تو اینستاگرام داشتیم، میدونی، یه تماس تلفنی نهایت، اومدیم اینجا نشستیم چون
جنسمون دردمون شبیه بوده. فرکانس روی فرکانس خیلی زود با هم دیگه به اینجا رسیدیم. میدون به نظر من اگه اشتباه میکنم نه قبلش تا 1-2 سال تعامل قبلی داشت. که تو یه موقع رفیقایی داری، ببین تو وقتی مثال میزنم پشت چک امیدو برای من امضا میکنی که آقا خیالت از این آدم راحت باشه، اون دیگه برای من حلاله. مهدی از اون آدمایی بود که توسط یه عزیزی به من معرفی شد. نصف راه رفتی. نصف راهو میری. من وقتی به مهدی میگم مهدی عطا برای مهدی تمومه. دایره رو من خیلی بهش اعتقاد دارم. این دایره همین امروز داشتم میگفتم در اوج سرخوردگیم از آدما و بدیایی که در حق هم کردن اینجوری بودم که قدر اون دایره نزدیک، صمیمی، امنه، معتمده رو خیلی بدونید. الان بیشتر همکارید یا بیشتر رفیقید؟ اصلا ببین همکاری به نظر من نمیدونم هنوز پولی نیومده تو ماجرا که اسمش نه اصلا بحث مالی نیست. نگاهی که به هم دارید یه دوستی حرفه‌ایه یا یه رفاقته که کنارش یه پروژه مشترک هم دارید؟ به نظرم دومیه بیشتر میشینه که حالا ما مثلا من خودم با شاهرخ گپ که میزدیم خیلی وقت دنبال بودیم که یه حرکتی رو بزنیم با هم، اصلا به فکر این بودیم که آقا بریم یه بیزینسی بکنیم، یه کاری بکنیم و یه حرکتشون این داستان فرکانس هستی که آقا میدیدیم وقتی میشینیم داریم هم فکری میکنیم، طوفان فکری میکنیم، یه 3 ساعت داریم گپ میزنیم، خسته نمیشیم و هی ایده های همجنس و همسو میاد و حالا شاید مثلا این دوباره تبدیل بشه به یه حرکت دیگه، یه کار دیگه. من اینطوری میبینمش. ببین من یه نکته‌ای که با شریک خودم تو سنجاقم دارم، با مهدی امینو داریم، به نظرم و خیلی مهمه، توی ازدواجم مهمه، اینه که من مهدی رو توی این یه سری تایتل قبولش دارم. او من رو قبول داره در یه زمینه هایی. وقتی این اعتقاد رو به هم داریم قشنگ اینجوریه که خب مهدی فرمون دست توه. میدونی مهدی به من میگه تو مثلا تو ممیزی پادکست دقیقاً من به تو اعتماد دارم، تو یه چیزی رو میبینی که من نمیبینم. تو خروجی مثال دارم میزنم، یه مثال کوچولو داشتم میزدم و خب خیلی و در عین حال کامنتامون رو میذاریم. یعنی من علیرغم این که کمتر از مهدی میدونم در زمینه مثلا الگوریتم اینستاگرام، مثلا یهو بهش میگم اینجوری چی، اگه این بشه، اگه این نشه، اگه این کارو بکنیم، اگه این بشه، بعد مهدی هم نظرشو میگه. یه وقتایی اینجوری میکنه نه راست میگی، بعد نمیگی، بیاد بذار اینم بریم. بیگارد و روون میره، گاردامون پایینه. با شریکم هم همینه. ما تو سنجاقا تو 3 دقیقه همدیگه رو راضی میکنیم بعد از سالها رفاقت و شراکت. من بنظرم اینا تو کاراکتر آدماست. خب که یعنی مثلا اگه یکی اینجوریه تو زندگی شخصیش هم همینه. یعنی خیلی برای من جالبه، شاید برای بچه‌هایی که مثلا شاهرخ بالاخره چهره‌ای بوده که خیلی از مدت‌ها قبل دیدنش، ولی برخورد نزدیک فرق داره دیگه. من خودم اولین بار که مثلا با شاهرخ تعامل داشتیم به واسطه دوست مشترکی محمد رضای عزیز به هم کانکت شدیم، یه بار 2 بار 3 بار نشستیم صحبت کردیم، اصلا یه تصویر ذهنی دیگه‌ای داشتم. من مثلا متناسب با کاراکتر فیلماشو تو فیلم‌ها اکثرا یک پسر قده مثلا واهن نچسبه، مثلا مغرور، اباله به پایین، این مدلی کاراکترایی بود که بازی میکرد، ولی اصلا 180 درجه معکوس. به خدا کاراکترهای دیگه هم بازی کردم، شما فقط همون نشسته. اون نشسته دیگه، کاراکتر که نشسته. خب و مثلا سیستمی که وجود داره انقدر روون شاهرخ، جدا میگم، من اینو جلوی خودش میگم، پشت سرش هم همه جا گفتم که آدم اول این که اصلا احساس فاصله رو ازش نمیگیره، بیاد فاصله ها. خب و این روون بودن و اخلاق خوبش تو هر نوع تعامل و شراکتی باعث میشه که تو هم دلت تو کار باشه، هم اذیت نشی. ببین مثلا من با آدم‌های زیادی شده یه فعالیتی رو انجام بدیم یا مثلا یه پیشنهادی بیاد که آقا این کار رو با هم بکنیم نکنیم، حالا به دلایل مختلفی که شده نشده، اما یکی از دلایل پررنگی اینه که آقا تو با یارو تو 3 تا جلسه میخوای هنوز نه به داره نه به باره صحبت کنی، میبینی طرف رو بهت گیر میکنه. یعنی هنوز آقا چیزی که هیچ نیست و هست و طرف داره سرش استکاک ایجاد میکنه. و به نظر من اگه کسی میخواد فعالیت مشترک بکنه تو هر حوزه‌ای، چه پادکست باشه، چه کار باشه، چه رفاقت باشه، چه گروه مثلا بند موزیک باشه، هر چی که باشه، طرف اولون باید به قول معروف نکشن.
این قدیمیای بازار دارن میگن نمیکشن و میدن. میدونی طرف مثلا میخواد بزنه آقا این گیردارو میزه مش میزنه میگه ببر. این که حالا من بشمارم بکشم این کاره رو یه ذره چیزش میکنه، از قشنگی خارجش میکنه. کما اینکه دو طرف هم باید حواسشون باشه که آقا دیگه یهو اونقدی تکیه نندازی رو طرف مقابلت که خستش بکنی. میدونی یه حرف قشنگی داوود حبیبپور مربی ما بود تو حوزه روانشناسی میزد، حالا یادش بخیر، یه جمله جالبی راجع به زن و شوهرها میگفت آقا زن و شوهر، یه سوالی میپرسید من از شما بپرسم، به نظر شما تو زندگی چند درصد مرد چند درصد زنه؟ نقش مرد چند درصد، زن چند درصده؟ ثابت نیست. به نظر خیلی متغیره. دقیقاً اینجوریه که یه وقتایی که او کمه تو باید چیز کنی، کاور کنی. آره. جواب خوشگل‌ترش میشه چیه؟ میگفت 100% مرد 100% زنه. میگفت اگه دوتا 50-50، شما خیلی مثلا تو این رول فضا میگن آقا 50-50 60، میگه اگه 50-50 باشی یعنی یه پای تو بالاه اونم یه پاشو داده بالا، دستاتون دادین به دست هم، ول کنید میخورید زمین. خب خوشگل میگه رو هم لنبر و لنگر نمیندازن، میدونی با همن دارن شتاب میدن به هم، ولی نه ترمز همن نه فشار رو هم بندازن. حالا یه چیزی بگم، این که میگه شاهرخ مثلا آدم روونی و اینا، مثل امید میخواستم بگم مثل امید و تو که این همه ساله با هم رفیقید، من رفیقام اینجوری ان، من رفیقام 20 ساله ان، یعنی فکر نکن اومدم تو بازیگری یه عالم رفیق دارم و اصلا رفاقتامون همه دو رقمی دیگه شد بالای 20 سال و مهدی و یک 2-3 نفرن که میتونم بگم قدمتمون زیر شاید 20 ساله. حالا بذار بگم چرا اصلا این سوال برام مهم بود که طرحش کردم. توی گفتگوی همسط داینامیک قدرت خیلی اهمیت پیدا میکنه. یعنی تو وقتی مقابل مهمونت قرار میگیری، اگر یک جایی بیای پایین و مهمون سوار گفتگو بشه، دیگه اجازه به تو نمیده که بتونی گفتگو رو رهبری کنی، پیش ببری. و از این ور تو اگر از یه حدی بالاتر بخوای با مهمونت برخورد کنی، مهمون میره تو حالت تدافعی و اجازه نداری که بتونی اون حرفای واقعی و عمیق رو ازش بکشی بیرون. امنیت فضا گرفته میشه. آره، این قضیه وقتی 2 تا میزبان ثابت میشه و مهمون میاد، پیچیدگیش چند برابر میشه، چون داینامیک بین خود میزبانها هست و این 2 میزبان با مهمون. برای همین برای من اهمیت داره که ببینم آقا این پشتش چه ارتباطی بوده که الان مثلا شاهرخ میگه میدونه منظورش این بود، رفت فرهزاد، بعد رفتش مثلا بولوار فردوس، بعد برگشت حالا میخواد اینو بگه که ادامه همون حرف رو بتونه پیش ببره. تو حرف خودتو نزنی بری اون و مهدی حرف خودش رو بزنه بره اون و بعد مهمون همینطوری بشینه ببینه خدایا این که داره مشرق میگه، این که داره مغرب میگه، من برای خودم شروع کنم یه چیز دیگه ای گفتن. اینو چطوری دارید هندل میکنید؟ قبل ضبطاتون با هم نشستید، دارید طبقه بندی میکنید، موضوع رو دسته بندی میکنید، من تو این فضا میرم گفتگو رو جلو میبرم و پیش میبرم، تو این قسمت رو پوشش بده. چون یه جایی پاس دادی، یه پاس خیلی طلایی و جذابی دادی، گفتی در مورد فلان چیز تو صحبت کن، در مورد اون بخش مثلا کسب و کاره تو پیش ببر. همین الان حتی اینم دیدم مثلا تو گفتگوها یه سری چیزا رو پاس میدیم و چه مدلی داره اتفاق میفته. جفتتون هم این کارو دارید میکنید؟ رابطه قبل ضبطه یا نه اون دوستی و رفاقت هست که داره انقدر شما دوتا رو با هم سینک میکنه که میتونید گفتگو رو پیش ببرید؟ ببین اول اینو بگم که خودمون داریم یاد میگیریم. خودمون فکر کنم از اپیزود 1 و 2 و 3 الان که داره اپیزود بعدیمون پخش میشه یا ضبط میشه یا امروز که مثلا الان داریم جلوی تو نشستیم نه به عنوان میزبان، شاید 50 تا اپیزود با هم دیگه ضبط کردیم، هی یاد گرفتیم، هی بهتر شدیم، پاسکاری بهتر شده. اولا من پاس میدادم مهدی نمیگرفت شاید، یا مهدی میداد من حواسم نبود. الان اینجوریم که برای اینکه صداهامون توی هم نره، اگه خواستیم حرف بزنیم مثلا کد گذاشتیم یه ذره اینجوری کنی، من دیگه میبینم و خب من حواسم میشه که تو منتظری، من جمله‌مو که ببندم میدونم تو میخوای شروع کنی، به خاطر اینکه نریم تو هم. دقیقاً
توی تیزرها برای اینکه من نشستم موقع تیکه‌های کوتاه در آوردن توی تیزرها، این چالش توی هم رفتن پوست منو میکنه. من تیزرها رو همه رو خودم میزنم. خودت کات میزنی؟ همه رو خودم زدم. دمت گرم. آره. خوبم در میاره خوبی. آره. من این کار است دادشون. خیلی رو محتواهای کوتاهمون حساسم. اینستامونم بد رشد نکرده نسبت به یوتیوب. این تیکه کوتاها که هر کدومش میتونه پوشم کردی یا نکردی؟ پوش چی؟ واقعا همش ارگانیک. فقط اپیزود سیاوش. تو زنم یک کلیپ. فقط اپیزود سیاوش. ما کلا من فکر کنم بچهای یوتیوبرام آوردید پوش چون میگم کانتنت جالبی ازشون در همه ارگانیک فایل شد. من دقت کردم همون آدمایی که توی همون مهمون‌هایی که توی پادکست ما خوب ویو گرفتن، تو پادکست تو هم خوب ویو گرفتن. یعنی به نظرم کار خودشون بوده. تو چنل‌های تلگرامشون میذارن. بنیامین خیلی قویه. اشکان اینا چنل‌های تلگرامشون خیلی قویه. یعنی از هر قسمت این تیپ مهمونا مثلا تگ میشیم میبینیم دیگه، یهو مثلا 20 تا کلیپ تو پیجای مختلف محبت دارن، ادیت میکنن، تگ میکنن، میذارن، خود همونا اودینس میاره. اپیزود سیاوش هم مثلا ما گفتیم خب بذار تو این پیجای عمومی 10 تومن خرج کنیم مثلا 10 میلیون. به نظرم کار خودشو کرد. آره. ما کمکش اونقدر نتونستیم بکنیم. ما فقط به چند تا پیج گفتیم اد تو استوری کنن تیزر رو. ولی تاپ ویو تونه دیگه. آره ولی خودش انقدر ازش وایرال شد تیکه که به نظرم کار خودشو کرد. ولی اتفاقا تیزر اونم خیلی خوب بود. یعنی اصلا تیزر سیاوش اپیزودش هم خوب بود. یعنی اصلا اون نه تیزر برای قلاب که ببین تیزر شیطونی بود. آفرین سرپا بودش. آره. یه چیزی بودش که آدم مثلا 70 ساله رو جذب می‌کرد، نوجوان 15 ساله رو هم جذب می‌کردش که بیاد ببینه. حسین ما 16 سال بود توی قاب نبودیم با. آره. خیلی ها دوست داشتن بعد از دلنوازان، حالا یه فیلمی قبلتر از اون بود به اسم تلخون، ما رو دوباره کنار هم ببینن و این اتفاق نیفتاد. تو اوج این ترکیب اون اتفاق نیفتاد دیگه تو هیچ سریالی. من تازه صادقانه انتظارم بیشتر بود. ببین یه دونه تیکه کوتاه دارم که خودمونم نذاشتیم، یه پیج دیگه گذاشته بالای 200,000 تا شیر گرفته. خیلی تو پیج خودمون نذاشتیم. آره برای سیاوش فرستادم. واقعا داشتم به سیاوش میگفتم تیزر این قسمت که بالای 4 میلیون ویو گرفته توی اینستاگرام ما، از مجموع تمام سریالایی که تو این چند ساله سیاوش بازی کرد بیشتر ویو گرفت. یه چیز حالا خوب منگنه اینه که من ویو هایی که منگنه بیرون چنل های خود منگنه داره فکر کنم بیشتر از خود منگنه است. میکرو کانتنت یعنی کانتنت نه میکرو کانتنت نه اونم من دیدم چند تا جا گذاشتن. آره دیدم عجیبی داره میفته جدید. یه سری از این اصلا پلتفرم‌های ایرانی دارن میان کرال میکنن میذارن، آی پی تی وی ها دارن میذارن، من دیدم میذارن، شبکه‌های ماهواره‌ای دارن برمیدارن، پادکست ما رو منتشر میکنن بدون اینکه بهمون بگن. یه سری از کانال‌های مثلا برای شما چون بک‌گراند سینما و تلویزیون و این داستان میاد، اونا دارن ورمیدارن از یوتیوب دانلود میکنن، برای دانلود تو تلگرام میذارن. اینم یه نکته جالبیه که بعد در موردش با هم صحبت کنیم. اتفاقا در مورد همین که گفتی ارگانیک یا مثلا چیزی تزریق کردیم و اینا، به نظر ما باید با تو مشورت کنیم یه خود ببینیم که کاری آیا میشه کرد یا باید تزریق میکنی؟ نه ما هم نرفتیم سمتش، ولی ما چی مصرف میکنی؟ تزریق میکنی؟ ما شریک تجاری که به پروژه اضافه بشه، چون پلن مارکتینگ و رشدمون از اون موقع تازه اکتیو میشه، قطعاً یه بخش جدی و از ورودیامون رو میذاریم برای اون جریان. ولی خیلی از بچه‌ها دارن این کار انجام میده. بازی‌ها داره انجام میده، روک داره انجام میده. کارو بدی هم نمیکنه. نه کار منطقی درستیه دیگه. اگه به عنوان یک کسب و کار بهش نگاه کنیم، چون ما تعارف که نداریم، ماها استارتاپ‌های نوینیم دیگه. توی حوزه کانتنت داریم میای سرمایه‌گذاری که رو محتوا باید بصرفه، ورودی و خروجیش باید درست در بیاد. مارکتینگ محتوا داری انجام میدی که بیشتر دیده بشه، که مخاطب بیشتر جذب کنی، که درآمد بیشتر داشته باشی، که پایداری داشته باشی، کسب و کار تولید محتوات ادامه دار بشه. ببین آخه یه فرهنگی هم هست توی بین پادکسترها به نظر من، که مثلا من خودم رفتم پادکست اثر پروانه‌ای، خب من که پول نمیگیرم از امین که این بازی عوض نشه. چون یعنی الان من میشنوم که یه پول میدن میان مهمون میشن اون که و طبیعه. پول میگیرن
میان مهمون میشه. بله. بس اصلا بگم pay to play، اینکه تو پرداخت کنی پولی رو به یه رسانه‌ای که توش حضور داشته باشی، الان از 60 سال تو دنیا رواج داره. از دهه 60 میلادی تو برنامه‌های تلویزیونی بوده. کلی از برنامه‌های تلویزیونی خودمون همین الان 20 سال پیش دکترایی که می‌آوردن کارشناسا همه پولی بودن. کارشناسا، کارآفرین برتر، حتی این کشیده شده بود به رویدادهای ملی. یادتونه مثلا 10 سال پیش خیلی مد بود. هنوزم هست. دیگه خدا رو شکر اسم ما از اون دیتابیسشون در اومده، دیگه به من زنگ نمیزنن. به ما هنوز زنگ میزنن که مثلا ما ایونت فلانو داریم، قرار از برترین کارآفرینای مثلا سال تشکر و قدردانی بشه، شما هم تو لیست برگزیدگان ما هستید. دست شما درد نکن. خب فقط این رفت آمد مالیمون رو انجام بدیم که شما بیاید. بعد میپرسی برای چی و اینا؟ برای تولید اون مثلا چه میدونم جایزه و اون فلانه. وگرنه ما که اصلا با پول این کار نمی‌کنیم، شما برگزیده شدی. اینا یه چیز نرماله. از اون ور یه سوپر استار هم وقتی میخواد بره توی برنامه‌ای فی داره دیگه. خیلی جای دنیا مرسومه، تو ایران هم مرسومه. شما رویداد میخوای مهمون VIP دعوت کنی، داری بهش پرداختی میدی، توی چه میدونم برنامه‌ت میخواد بیاد، توی رونمایی محصولت میخواد بیاد، داری این کارو میکنی. من نگرانیم چیه؟ نگرانیم اینه که بد عادت بشن مهمونها. همینه دیگه. و یه نکته‌ای هم کسانی که دارن این کار رو میکنن حواسشون به این نیست که وقتی تو به یه مهمونت پول میدی، برمیداری میاریش، تو داری پالس این رو میدی به هر کس دیگه‌ای که در آینده آتریچ کنی، بخوای دعوتش کنی، این رو میدی که از من پول بگیر. یعنی منطقی اینه که پول ندی. ببین اصلا یه چیزی بهت بگم حسین، حالا من خب کلی دوست و رفیق بازیگر و اینا دارم، اصلا به جز سیاوش که رفیقم بود جرئت ندارم به کسی بگم. به خدا میگم خب اینا عادت دارن یه پولی بگیرن و ما الان تو هزینه ایم بیشتر، تعارف که نداریم. یه ستاپی اینجا تو چیدی، یه تیمی اون پشت دارن کار میکنن. حالا یه سری خرکاری‌ها رو خودم دارم میکنم، میگم آقا من دارم اینو میزنم، این کارو میکنم، این کارو میکنم. یه سری‌ها رو مهدی برداشته علیرغم مشغله زیادش، میدونی، اما این تایم دیگه، تایم هم مانیه دیگه. مگه چقدر ویو داریم که حالا بگی میدونی چی میگم؟ یه چیزی هم من بگم، حالا نظر شخصیمه. ببین یه تیپ برنامه از قدیم بوده، تاک شو بوده. تاک شو توی مدیومای معمولاً رسانه‌ای تلویزیونی یا ویودیا عرف بوده. تاک شو پروداکشن حرفه‌ای داره، تهیه کننده داره، اصلا بیزنس پلن داره تبلیغ داره، یه برنامه‌اش داره آفیشال فروش میره به اون مدیوم، به اون چنل. اون اصلا یه سناریوی دیگه ایه. ولی پادکست، من فکر کنم تو همه جای دنیا پادکست یه برنامه به قول معروف، حالا نمیگیم UGC مثلا دم دستی، تو حالا بس صحبت استاندارد برنامه است، ولی یه برنامه که آقا من نوعی، آقا ما دوتا، خودت میگه آقا ما برنامه بزنیم، یادی از تو مدد بریم تو کارش، حالا سعی می‌کنیم صدمون رو بزنیم، بهترین رو ایجاد بکنیم ها. ولی فضای پادکست فضای تعامل بیشتر و به نظر من این فرهنگ پولی کردن اپیزود چه از این ور چه از اون ور، هر دو ورش ضربه میزنه در نهایت به اکوسیستم پادکست. یعنی ببین ما الان مثلا دایرکت منگنه پره، آقا شرایط شرکت تو برنامه چیه، هزینه مهمان چقدره. من گفتم بابا اصلا فرسنگ ها ذهن ما فاصله داره از این موضوع که ما بخوایم مثلا الان بیایم پول بگیریم بگیم تو بیا بشین تو منگنه. البته جنس گفتگو میزنه بیرون. البته یه چیزی هم بگم، ببین حسین، ما خب کانسپت منگنه اینجوری نیستش که لزوما تو بتونی هر بازیگری یا هنرمند یا سلبریتی هم ورداری بیاری. باید کاری کرده باشه اصلا طرف. آره، خود سیاوش مجموعه رستورانی داشت، غذایی داشت. حالا بیشتر گپ ما خاطره بازی شد با سیاوش، ولی میدونی مثلا انگار یه قسمت وسط منگنه یه جدا بشه بره توی حال هوای دیگه، انگار تو نیش خودتو بذاری کنار. به قول ویتو گفتش که اتفاقا یه وقتایی تو اگه بری و مخاطب زیاد بگیری خارج از اون نیشه، انگار تیرو زدی تو پای خودت. میدونی یه چیزی مثلا تو این گفتگوهایی که متمرکز تو این پرونده داشتم عمیق‌تر شد برام. مدل گفتگوها، مدل برنامه ژانری منظورمه،
خودش نشون میده که میزان استقبال ازش قراره چجوری باشه. گفتگوهایی که دو قطبی ایجاد کنه، یعنی مخاطب وقتی داره تماشاش میکنه یا طرف مهمان وای میسته یا طرف میزبان، میشه چیزی که یا طرفدار توه یا ضد توه یا طرفدار توه ضد توه. برای همین شروع میکنه هم دنبال کردن هم توی بخش کامنت ها فعالانه حضور داشتن. این یه چیزیه که دوست داره. گفتگویی که بیاد باز دوباره تکرار مکررات باشه برای اینکه تایید بگیره. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثالی که حتی وجود داشت این بود: ایران خراب شده است، همه باید مهاجرت کنن. ایران دیگه به درد نمیخوره، کسب و کار توش جواب نمیده. مخاطب اینو دوست داره چون یه تایید ضمنی داره، ته ذهنش این ایده نشسته. وقتی داره میبینه یه مهمون یا میزبان این حرفا رو میزنه، میگه به به، پس مسیرم درسته، میخوام مهاجرت کنم، راه درست رو دارم میرم. بازی قربانیه. آفری، ببین فلان کس داره این رو میگه که این مسیره. اینم باز دوباره استقبال ازش زیاده. یا اصلا برو توی چیزایی که توده عام مردم مخاطب دوستش دارن، حواشیای پشت زندگی یه آدم سلبریتی. دغدغه این که شما دوتا با هم دعواتون شد، مسئله چی بوده، چرا، چه اتفاقی افتاده، فلان شده، حالا اگر بیاین کنار هم قرارتون بدیم، با هم آشتیتون بدیم، چقدر باحال میشه. این چیزاییه که چه میدونم ما بچه بودیم داشتیم توی مجله ها میدیدیم، رو دکه میدیدیم. حالا الان کانتنت متنی شده ویدئویی، به صورت ویدئویی داریم میبینیم و دنبال میکنیم. حالا گفتگو عمیق و موضوع محوره برای ماها، امثال ما. خب معلومه قرار نیست هر اپیزودمون میلیونی ویو بخوره، هر اپیزودمون 200,000 تا ویو بخوره. دیگه چه میدونم ماکسیموم مخاطبی که میخوایم داشته باشیم یه حدی بالاتر نمیره دیگه. یه اشاره‌ای داشتی در مورد مثلا طبقه 16 5 ساله داره فعالیت میکنه، نزدیک 180-90 تا اپیزود منتشر کرده، 50,000 تا 60,000 تا مخاطب روی چه میدونم یوتیوب به دست آورده. که تازه موفقیتش از کجا بود؟ سر جریان‌های 1401 ابر آروان، یادتونه دیگه، هم تحریم شده بود هم داستان شده بود. اومدش توی اوج ماجراهایی که همه ضد ابر آروان بودن، یه گفتگو خیلی خوب با مدیر ارشد ابر آروان داشت. اونجا تازه ترکید. یعنی طبقه 16 بعد مثلا 3 سال به واسطه یه موضوعی که حاشیه‌ای بود دیده و شنیده شد. ما هم به نظرم این نکته رو داریم. نباید رویایی بهش فکر کنیم که اگر میخوایم بریم سمت این که ویو میلیونی داشته باشیم، این مسیری که داریم طی می‌کنیم مسیر غلطیه. کیفیت شنیده شدن و دیده شدن هم خیلی مهمه. موافقم. یعنی ببین مثلا من یه چیز جالب بگم، یه پلتفرمی هست به اسم اگه اشتباه کنم پژوا یا چیه که پژوا، بله، برای اسپانسرینگ پادکسته. میری میبینی یه پادکستی مثل طبقه 16 اگه اشتباه نکنم گرونترین یا یکی گرونترین پادکست‌ها برای اسپانسریه. چرا؟ چون کوالیتی آدینس بالاست. یعنی اونی که میخواد مانتایز کنه و اونی که میخواد بیاد یه حرکتی بزنه، خب طبیعتاً من بخوام برم مثلا دعوای تو خونه فلان نفر رو کاور بکنم بذارم توی برنامه، آره مخاطب زرد، یعنی محتوای زرد مخاطب حاشیه رو همیشه داره، ولی اون صرفاً اومده یه لحظه چیزی ببینه بره. اما آقا میانگین تماشای یک برنامه گفتگو محور با محتوای خوب یومینی شد 10 دقیقه، شد 20 دقیقه، شد 30 دقیقه. تو وقتی میتونی میانگین تماشای 30 دقیقه‌ای نگه داری، یعنی مخاطب دیگه ازت داره حرف رو میشنوه. نمیگم حرف شنوی، یا حرف تو رو میشنوه، دنبال داره میکنه. آره فکر میکنه حرف تو میشنوه و بعدش تصمیم خودش رو میگیره. اما من موفق شدم مخاطب رو به قدری توجهش رو به خودم جلب بکنم و نگهش دارم که 30 دقیقه از زمان ارزشمندش رو صرف دیدن محتوای من بکنه. من کار خودم رو کردم. حالا بعد از اون دیگه متناسب با دیتایی که بهش دادم و منطقی که داره و اون پیشفرض ذهنی و باورهایی که داره تصمیم خودش رو میگیره. این ور داستان اگر که یک ارزشی بخواد انتقال داده بشه، ارزش رفته رسیده دم در طرف، حالا طرف اکسپتش میکنه یا ریجکتش میکنه بسته به معیارها ارزشهای خودش.
ولی اتفاقا توی این سبک گفتگو بهتر رقم میخوره. ما پادکست‌های گفتگو محور از نوع جنجالی و اینا از قدیم داشتیم، مثلا مثلث شیشه‌ای آقای رشیدپور. بله. صندلی یادته داغ کانال 2 صندلی داغ مثلا دقیقاً داشت که کاردان یادته مثلا رضا گلزاری ها قاطی کرد گفت من میرم تو شیشه این کار آره کرد. آره. خب جنجال بود، حاشیه بود دیگه، جذاب بود برای مخاطب، تاک بود قشنگ برای زمان خوده. آفرین. و دقیقاً میخوام بگم که اینا هیچ کدوم به اپیزود 200 نرسیدن. اینا یه مقطعی بودن اومدن ترکوندن. اونی که میرسه به اپیزود 200 یه رویکردی داره، یه هدفی داره، یه مسلکی داره، میدونی یه خورده فرق داره داستانش به نظر من. این میشه که امیرحسین فرزانه اپیزود چند 200 2-3 سالی امیرحسین داره نان استاپ میره دیگه. 2 سال و نیم داره میشه و میگفت من هر هفته اسکیپ نکردم. ببین به نظر من درسته. حتی اون بحث این که تو مهمونم پی تو پلی کنی بیاری، اما باید نگاه کنی ببینی به برنامه‌ت میخوری یا نه. یه اتفاق تلخی که افتاده، بچه‌هایی که دارن این کار رو انجام میدن میزنه تو چشم، یعنی تابلو میشه که طرف پول پرداخت کرده اومده، یا به کانسپت اصلا ربطی نداره، یا مدل گفتگوه میزبان جلوش انقدر تسلیمه که باز دوباره خروجی میشه که مهمان بالا وایساده. میدونی چی میگم؟ قدیمی‌ها میگن باید نون در جایی در بیاد که صدا دراد. آفرین. اگه تو یه جوری از مهمون پول گرفته باشی که نتونی به چالش بکشیش که دیگه مگر خیلی معمول و نرماله. حالا دوکو میبینی دایره فسی. بله. فکر کنم 2-3 ماه پیش تیم مارکتینگشون اعلام کرده بودن که هر کی که دوست داره بیاد پروپوزال بده، مسیر ارتباطی مشخص کرده بودن. پول لازم نه نیست. اصلا بحث پول لازمی نیست، معلوم و مرسومه دیگه، تو کل دنیا هست. اونا میان چیکار میکنن؟ فیلتر میکنن. این مدلی نیستش که هر کسی که پولش میرسه به عنوان مهمان این بیاد میتونه حضور داشته باشه. پلن معقول تری باشه. و یه نکته دیگه ای هم هست، یه سری اونایی که خیلی اخلاق محورن تو خارج از ایران میگن. من حالا اینم میگم برای اینکه مخاطب یه ذره هوشیار باشه، تو چطوری میتونی بفهمی که یه مهمان پولیه یا نیست؟ وقتی داری نگاه میکنی میبینی توی یه بازه زمانی کوتاه، مثلا توی 3 هفته یه مهمان توی 4 تا پادکست به عنوان مهمان حضور داره، 4 تا رسانه اینترنتی باهاش مصاحبه کردن، یه جای دیگه براش رپورتاج آگهی رفته روی وبسایت فلان یا مجله فلان. خب آقا این کمپین اسمش، مطمئن باش که پول داده توی اون برنامه حضور داشته. هیچ اشکالی هم نداره، فقط حواستون باشه. میتونید بسنجید که اون برنامه یا حتی اون مهمان حرفی که داره میزنه حرف واقعیشه یا حرفیه که روی اون کمپین میخواد به گوش شما برسونه. یه چیزی حرفی که میزنی من یاد این تسترهای غذا انداخت. خب که یه کانسپتی بود، یه مدت خیلی هم وایرال شد، الان دیگه ذره هم خز داره میشه مدل اجرای بعضی از بچه‌ها. اوایلش اینجوری بود که اون تستر نظر واقعی میداد. مثلا ببین این MKBHD که میاد ریویو میکنه. بله. یه بار داشت صحبت میکرد، میگه ببین ما یهو با نظرامون مثلا شرکت‌های چند میلیون دلاری ورشکسته میشن. بله. میگه مثلا داشت باهاش صحبت میکنه، میگه آقا اینو واسه ریویو میگیری، میگفت میتونی به من بدی، ولی اگه بدی من خوشم نیاد میگم خوشم نیومد و دیگه من بگم خوشم نیومد فاتحه خودتو بخون. سیستم این شکلیه. آقا اگه نفر مثلا میگم تو این کانسپت پروپوزال میده، حضور پیدا میکنه، مسئولیت اون هاسته است که هندونه الکی نده زیر بغل طرف. یعنی اگه طرف داره مثلا حرف غیر معقولی میزنه، من یادم یه تجربه داشتم توی اینستاگرام، یه برهه‌ای من خیلی لایو میرفتم. من یه لایو رفتم با یه بنده خدایی اسمشم نمیارم. این خیلی حرفای ببخشید چرت و پرتی داشت میگفت. بعد من حفظ آبرو کردم و حفظ حرمت کردم، تو پرش نزدم توی لایو. الان پشیمونم، یعنی اگه الان برگرده به عقب همون لحظه تو دوربین بهش میگم که این حرفی که داری میزنی اصلا محلی از اعراب نداره و اشتباهه. تموم که شد بچه‌ها من انتقاد کردن، دوستای نزدیکم گفتن آقا تو که میدونستی این داره چرت و پرت میگه، چرا چی نگفتی؟ و من گفتم زشت بود. گفتن خب حالا بقیه‌ای که مثلا یه اعتباری تو پیششون داشته باشی تو اینو گوش میکنی
و چیزی نمیگی فکر میکنن داره درست میگه. ما تو منگنه با هم مخالفت کردیم. آره. یه جاهایی دقیقاً یادم نیست سر هوش مصنوعی بود، سر هوش مصنوعی بود. سر چند جای دیگه هم بود. آره. آقا من نظرم اینه، تو گفتی من نظرم اینه، من گفتم تو آره. گفتی، بعدم گفتیم ایول شاید ان شاءالله آینده اینجوری بشه که اگری تو دیساگری. ما مهمون چطوری مهار میکنید؟ اگه چی بشه، اگه یهو باش مخالف گفتگوی باشی، نه مخالفت نی، گفتگوی نمایشی بشه از اون حرفای قشنگی که مخاطب دوست داره، مثل مثالی که الان مهدی زد، شروع کنه اون مدلی حرف بزنه. تکنیک خاصی دارید، کار خاصی دارید، با خیال راحت میذارید ببره جلو، بعدن تو ادیت نهایی در میارید اون تیکه رو. ببین الان که داری میگی نمایشی، فکر کنم 1-2 نفر فقط این اتفاق افتاد باهاشون تو پادکست ما، نمیخوام اسم ببرم، انگار که میخواد یه نمایشی رو الان اجرا کنه. یکی از تکنیک‌ها برای زمانی که مهمون شروع میکنه دیالوگ نمایشی میشه اینه که هی قطعش کنی به خط بیاریش، هی سوال پیچش کنی. دیالوگ نمایشی رو تعریف کنی. دیالوگ نمایشی دیالوگیه که ممکنه واقعیت نداشته باشه، ممکنه دغدغه من نباشه، نظر واقعی من نباشه، ولی چیزیه که مخاطب دوست داره من اونو میام بهش دیلیور میکنم. اون چیزی که قراره بشنوه یا وقتی میشنوه میگه واه، اون میشه دیالوگ نمایشی. آماده است. جمله‌ای نیست که در لحظه داره میگه. ببین مثلا برای خود من پیش میاد حسین که یه چیزی رو میخوام بگم، خب میگم حالا که من میخوام اینو بگم بذار خوشگل بگم، میدونی، بذار آکساناشو درست بذارم، بذار اینجا رو اینجوری بگم، اونجا رو اونجوری بگم. قبل ضبط اینو داری میگی؟ نه همین مثلا میگی. میتونم همین الان مثال بزنم توی همین قسمت خودمون، اونجایی که داشتم راجع به شنیده شدن حرف میزدم و گفتم ما یه جاهایی صدای آدمیو نمیشنویم، صدای یه چیزایی قبل از اون صدمو گذاشتم که اون دیالوگو درست بگم، ولی چیزی نبود که قبلا رفته باشم 60 بار تمرین کرده باشم، ولی نمایشی گفتم به نظر خودم نمیدونم، حالا باید بریم بعدم ببین. میدونی مگه بده؟ البته من یه تفاوتی داره. آره آفرین. آره محتوایی من دارم میگم. من یه تفاوتی بین دیالوگایی که میشنوم ازتون میبینم. یه وقت از طرف مثلا تو اون حرفی که میزنی باور داری ولی خوشگل اداش میکنی، لحنت، کلامت، فن بیان درستی رو به کار میبری که شنیدنی تر میشه. این یه بحثه. ولی یه وقت هست آقا من اعتقاد دارم که آب بهتر از چاییه، ولی چون میدونم طرفدارای چای بیشتره میگم چای بهتره. من بین دو تا تفاوت دارم میبینم، من درست دارم میبینم. بله. و من میگم این کار قبیحی است، اون کار صحیحی است. چقدر خوش هوا شد. خب گفتم این کار قبیحی است، این کار صحیحی است. مهدی دوستی این دهاوس. و یه چیزی که من حالا تو این موضوع تجربه کردم، ما اگه که ببینیم، من مثلا خودم تجربهشو داشتم، ببینم مهمون داره یه دیالوگی رو میگه که غلطه، نه اینکه داره اینو میگه سلیقه‌ای رو نمیگم، من تو قضاوت این خودم نرفتم که این الان داره مثلا واقعا آب دوست داره میگه چای دوستم، شاید تو ذهنم چیزش کنم و پروسش کنم و شاید، ولی تو دوربین پروسش نمیکنم. اما مثلا پیش اومده تو چند قسمت اتفاق افتاده طرف داره دیتای غلطی رو میگه که برای من محرز دیتاش غلطه. مثلا تو ما چون یه سری سوالا هم بگه دیده باشی بیزنس میپرسیم، مثلا میگم آقا این چه جوریه، اون چه جوریه، مثلا این درآمدش چقدره، اون چیکار داری میکنی، بعد مهمونه مثلا میخواد شو کنه یا شاید اشتباه داره حساب میکنه، یه چیزایی رو میگه که منطق نداره. من خودم به شخصه همونجا تو دوربین بهش گفتم هستم تو قسمت‌ها، مثلا اینکه داری میگه غلطه، این جور در نمیاره، مثلا یه دقیقه وایسا حساب کنیم اینو ضرب درون کنیم اینجوری کنیم جور، یعنی اشتباهشو یه بار دیگه باهاش میریم جلو، خب که تو دوربین خودش رو اصلاح کنه و خودش رو تصحیح کنه. من قسمت داشتم، حالا تو که امام وسواسی تو این چیزا، یعنی 20 تا میگی ضبط کنی اون نمیدی بیرون. یه دونه اپیزود گرفتیم، احساس کردم که اگر ما این اپیزودو بدیم بیرون قبر مهمونمون رو کندیم. انقدر که بد بود، انقدر که پی آرش میرفت تو وایتکس اگه اون اپیزود پخش میشد و پخشش نکردیم. خود پیشنهاد دادی بهش دیگه بر این پخش نمی‌کنی؟ هنوز نمیدونه که چرا، ما هنوز منتظر پخشه. چون ما هم داشتیم، ما هم 2 تا اپیزود آرشیو کردیم. نمیدونم چی جوری بهش بگم به خدا این برات بهتره. میدونی چی میگم؟
دیدی ممکنه شاید منتظر باشه، دوست داشته باشه اپیزود بیاد و تو بگی من اگه این اپیزودو بذارم نه تنها به بیزنس تو کمک نمی‌کنم بلکه یه تپه هیت و یه عالمه اتفاق بد برات میفته. از همین تریبون استفاده کنیم بگیم که به خاطر خودته. اگه گوش میدی. ببین آخه یه نکته هم هست، دغدغه مهمونه هم باید بفهمی وقتی قرار حضور پیدا کنه چیه. مالا برای متوجه شدن این، من زمانی که خیلی فعالانه توی حوزه تدکس داشتم فعالیت میکردم اینو در آورده بودیم. توی مصاحبه ها متوجه میشدی که مهمون داره به پلتفرم تو از چه زاویه‌ای نگاه میکنه. پله میبینه. آفرین. یا اون خاصه‌ای که آقا من یه پلتفرم دارم، تو بیا یه ایده‌ای رو طرح کن، تو بیا یک چیزی که داری رو در اختیار یک جامعه مخاطب بزرگتر قرار بده. این که من بیام برای اینکه این رو پله ببینم برم بالا، یک مسیر گفتگو، یک مدل جمله بندی و حتی پرفورمنس رو میطلبه. این که بیام یک چیزی رو صادقانه در اختیار 4 نفر قرار بدم که اونا هم ایده بگیرن، شاید یک جایی کمکشون بشه، یک مدل دیگه ای میشینی صحبت میکنی. یه جا میای پایین هامبل، آقا من دارم مثلا تجربه زیسته خودم رو باهات به اشتراک میذارم. یه جا میخوای ببری بالا، واه واکنش اینطوری بگیری، واه عجب حرفی زد، عجب آدمیه، عجب کسیه. این اون نمایشی است که من سفت جلوش وایسادم. یکی از بخشایی که من خودم با اون گفتگوها و جلسه‌های قبل با مهمان میرسونم به اون نقطه همینه. تو ارتباطه رو هر چقدر عمیق‌تر میکنی، میتونی عمیق‌تر هم گفتگو کنی با مهمانت. میتونی بری یک جایی رو تاچ کنی که اجازه نمیده توی گفتگوی نمایشی تو اون جایی که ترسناکه، اون جایی که باگ داره، اون جایی که شکست خورده رو راحت به نمایش بذاره. درست میگه به نظرم. خیلی کمک میکنه. ما این کارو کم انجام میدیم. ما البته ببین اگه منگنه واقعا چالشی بود، خب میگه تو میماری تو اون لوکیشن، یهو میشستی اونجا، 2 نفر میشستن جلوت، واقعا یه حس لا منگنه‌ای بهت دست میداد که این بد نبود برای اون کانسپت منگنه. وقتی شده ملافه که داداش نکن دیگه، میدونی درسته به نظر. الان نکته جالبی داریم میگی. خب هدف اولیه این بود که مهمون بیاد یه سری داده هایی رو در مورد کسب و کار و رشد و تجربه‌ای که خودش داشته رو و کاراکتر خودش نشون بده. الان که به قول خودت هیچ وقت سمت اون منگنه نرفته، الان چیه؟ یعنی دغدغه اصلیه چیه؟ سردش نشه. من لافر یه چیزی بگم حسین، ببین وقتی یه مهمونی میاریم که اولای راه ما رو قبول داره تو حوزه کسب و کار، خب راحت‌تر میتونیم به چالش بکشیمش. وقتی یه مهمونی رو میاریم که خودش لول خوبی داره تو کسب و کار، به جاهای بالایی رسیده، دلمون نمیاد. ما اصلا اولا در شاید هیچ وقت نتونیم، ما لای منگنه ایم شاید اصلا حتی بیشتر، میدونی، تا او. ما میشینیم این 2 تا دانشجو که یاد بگیریم اون لحظه. یعنی شاید این خودش باعث شده که جاهایی از کانسپت منگنه به ملافه تبدیل بشه داستان. ولی نه، یه جاهایی هم مثلا سر اپیزود عروسک من رحم نکرد، در آوردین یه جاهایی. آره. انقدر من فکر کنم تند گفتم، یه جایی فکر کنم کدوم ما تو اپیزود مثلا عروسک، خانم عروسک ساز بودش که خیلی فضای منگنه دیگه تجربه میشد. تو اپیزود مثلا چیز زیاد تجربه شد، بنده اینک زیاد تجربه شد که یه سری تو بحثای بیزنس پلنی اتفاقاتی میافتاد. ولی اینجوری که مهمون گفت تو رو خدا میشه اون صحنه که من اونجا اشتباه محاسباتی کردم، شما مچ منو جلوی دوربین گرفتین و میشه درارین. از این سیستم هم داشتیم. اینا برمیگرده به همون تیکه که آقا دیگه حداقل وظیفه ما اینه که اگه مهمون داره دیتای غلط میده و ما یا میدونیم یا ظن غالبمونه که این دیتا غلطه، حداقلش اینه که بریم شیر کنیم. من شده توی سری اپیزودا مهمون چیزی میگه، من چون لپتاپ جلومه دیگه، بله. من شده سرچ کردم، تصحیح کردم، گفتم آقا این صحیحش، حالا چه مهم چه غیر مهم،
ولی گفتم آقا این دیتایی که ما الان داریم میگیم درستش اینه، چون ما داریم بالاخره رفرنسی میشیم. ببین من یه اعتقادی دارم، تو پادکستم قبلا گفتم پادکست‌ها جای کتابا رو دارن میگیرن. تقریبا خیلی از فرهنگ ما البته این مدلیا نه فکر نمی‌کنم تو دنیا هم غیر از این باشه. دیتایی ندارم خب، ولی من بهت میگم خیلی چیزن، خیلی کتاب دوست دارن. یعنی ببین آفرین آره، یعنی نسل داره عوض میشه. خب کنار استخر یه دقیقه میخواد بشینه کتاب دسته. خب نه یه نکته هم هست. ببین ما چرا پادکست و کتاب صوتی قاطی شده؟ چون الان خیلیا پادکست رو کتاب صوتی میبینن، کتاب صوتی رو هم پادکست میبینن. برای همین نگاهشون به داده هایی که توی یه پادکست داده میشه مثل کتاب صوتی میشه. آره من خودم اصلا اول کتاب صوتی گوش کن بودم که پادکست گوش کردم. خب ولی من میگم ببین این اصلا این تجربه چیز بدی نیست. اصلا من باش اصلا به چشمش بد نگاه نمیکنم. من میگم اوکیه. ببین مثلا مولتی مدیا، خب اسمش رو شدی مولتی مدیا، که چند نوع مدیا رو ترکیب کرده به تو داره میده و سرعت انتقال مفاهیم بالاتر میره. آقا ویدیوکست از پادکست قوی‌تر منتقل میکنه. نه به خاطر اینکه حالا چی، آقا چون الان کسی که داره میبینه زبان بدن منم داره میبینه، خب علاوه بر اینکه صدای من داره میشنوه. و این موضوع شنونده ها برای اینکه زمان کمه تصمیم میگیرن از درگاه‌های سریعتر دیتا بگیرن و به مرور زمان اگه مثلا میگم من نوعی رو قبول کنه، حسین رو قبول کنه، شاهرخ رو قبول کنه، حرفی که میشنوه رو سند میگیره. دیگه نمیره تحقیق کنه اگه توی پادکست گفت این واقعا اینه یا این نیست. مثلا من طبقه 16 منم گوش میکنم، پیگیر کلی چیز یاد گرفتم. سهیل یه چیزی مهمون میگه، سهیل میگه، من چک میکنم اگه برام مهم باشه ها. یه وقت مهم نیست اونقدر میپذیرم ازش، ولی اگه مهم باشه روش بخوام تصمیم مهم بگیرم سرچ میکنم. چند نفر سرچ میکنن؟ خیلی آدم‌ها خیلی حرفا رو میزنن و میرن. حالا رفرنسش کو خدا داند. خب و این وظیفه به نظر من هاست همه پادکستاست که اگه مهمون داره دیتا میده، دیتا رو یه جوری تو پادکست ولیدیت کنن، یا مثلا تشو باز بذارن که آقا تویی که داری میشنوی، تویی که داری میبینی، برو اینو خودت هم چک کن. این مثلا دیتا شاید آقا الان مهدوسی داره اینا رو میگه، این اصلا رفرنس نداره. من یه جنس دیگه نگاهش میکنم. اول از همه تفکر نقادانه وظیفه مخاطبه. حالا میزبان به عنوان مخاطب اول میتونه زیر سوال ببره، دقیق‌تر بخواد اطلاعات بگیره، پرسشگری کنه. همون نکته‌ای که اشاره کردی که یه سری از میزبانا انقدر تسلیم میشینن یا انقدر شروع میکنن مهمانشون رو تعریف و تمجید کردن، بادش میکنن دیگه خودشون نمیتونن پسش بر بیان. و چه زمانی میتونیم به نظرم برسیم به اینجا که میزبان بدونه دنبال چیه، دغدغش از اون گفتگو چیه. دنبال اینه که مهمان رو بیاره، اقتصاد توجه به واسطه مهمان یا گفتگو داغ یا حرفای حاشیه‌ای که میخواد رد و بدل بشه ببره، یا نه دنبال اینه که مخاطب با یه محتوای همیشه سبزی مواجه بشه که 5 سال دیگه هم اگر بشینه ببینه یا بشنوه 4 تا نکته برای خودش برداره، 10 سال بعد جواب بده. متاسفانه تو فضای فرهنگی ما چون توجه روی گفتگوهای حاشیه‌ای و زرد و آبی و قرمز، اینا متفاوته، هر کدوم ما تعریف خودش رو داره. میزبان اگر خودش بدون دنبال چه چیزی هست خیلی راحت میتونه هدایت کنه. تو دغدغت این بوده که 4 تا ایده نکته به درد بخور برای کسب و کار بردارن، برای همین وقتی یک چیزی رو داری مهمان طرح میکنه که ممکن به اون آسیب بزنه، خیلی راحت در لحظه جلوش رو میگیری، در لحظه 2 تا 4 تا میکنی. سر یکی از اپیزودا بود ماشین حساب در آوردی، یه تصویر ذهنی محاسبه این کارا زیاد میکنه. یه کاری این ضرب رو اینجوری اینا زیاد کردم. برای چون اهمیت داره حتی 2 تا 4 تا دقیق باشه. چیزی اومده بود دیگه، مهمون جدیدام میاد گفت شما سوال درآمدی پرسی نپرسی. چند تا مهموناتون هر چقدر زور زدید نگفتن میدونستم بچه مالیات ممکنه ببینن. ما خیلی راحتیم تو این قضیه، میگیم آقا یه سری دیتا رو هر وقت خواستید در میاری، مثلا الان داری میگی اگر دیدی تو نسخه مثلا قبل انتشار وجود داده راحت میتونی حذفش کنی.
مثلا درستش هم همینه، مهمون باید راحت باشه. اگه استرسی داشته باشه که آقا الان اینو گفتم نگفتم، این کار در نمیاد. کار ما ژورنالیسم نیست که، ما که خبرنگار نیستیم که بیایم یه حرف داغو از طرف بکشیم بیرون بخوایم روش مانور بدیم. و یه نکته هم هست، یه سری از بچه‌ها این دغدغه رو دارن، حرف داغ میکشن. آقا ترس ایجاد میکنی، مهمونهای بعدت رو سخت‌تر میتونی بیاری. این مشابه همون پول دادن است. من اگه مهمونم بیارم اینجا بذارمش تو منگنه بچلونمش، 4 نفر که بخوام دعوت کنم بیارم نگاه میکنم میگم آقا ما بریم اونجا پوستمون رو میخواد بکنه که به خاطر پوستکنیمون ویو بگیره، نمیره. سلاخی خیلی درسته، نمیخواین اینجوری باشه. بعد یه وقتایی هست که تو میدونی مهمونت حرف داره برای گفتن، میدونی قصهش چقدر جذابه، بهش میدون میدی که قصه ها رو بگه جذاب. من مثلا اگه الان آقای خردمند رو میخوام بیارم، بانی مود، جیم وست، میدونم چه قصه جذابی داره، دوست دارم مردم بشنون. من شنیدم، تازه احتمالاً یه عالمه حرف جدیده که منم نشنیدم. با من سر یکی از مهمونا 4 سری جلسه 3-4 ساعته با هم داشتیم. من از چه میدونم لحظه تولدش به دیتیل میدونستم تا لحظه‌ای که اومده بود جلوم نشسته بود، در مورد تصمیمای کسب و کارش، پلناش، استراتژیاش، ویژنش چیه، قرار بیزنسش رو کجا ببره، سرمایه گذاری که هنوز به هیچ کس اعلام نکرده بود. ما در مورد همه این چیزها نشسته بودیم با هم گپ زده بودیم. خب وقتی میشینی مقابل شروع می‌کنی صحبت کردن، من انقدر شناخت عمیقی ازش پیدا کرده بودم، میدونستم خودم کجاها برم ماهیگیری کنم تو زندگیش و پول میزدم. اون که نمیدونست من چه تحلیلی و از چیزهایی که ازش شنیدم دارم. برای همین در لحظه وقتی شروع کردم کنجکاوی کردن، پول زدن، خروجی میشدش که خیلی عمیق‌تر، خیلی واقعی‌تر، خیلی درونی‌تر و تاثیرگذارتر میشد. من یه تضادی تو این رویه میبینم با چیزی که الان خودمون داریم انجام میدیم توی منگنه. ما مثلا خیلی وقتا هست مهمون که میاد قبلش نیم ساعت 1 ساعت داریم گپ میزنیم که یه ذره همدما بشیم، بریم جلوی دوربین. بحثه که داره گل میندازه، دیالوگی که من یا شاهرخ میگیم آقا این دیگه بیات نشه، یعنی مثلا صحبت جلوی دوربین بمونه. و مثلا یه وقت هست مثلا من و تو اولین بار که داریم یه چیزو تعریف میکنیم یه ریاکشنی به هم نشون میدیم که اون ریاکشن اورجیناله، اگه که مثلا من میدونستم اونو از قبل دیگه در نمیاد. ببین مثلا من یه چیزی به من میگی، من یهو همون لحظه سوالی برام پیش میاد، همون سوال احتمالاً سوال مخاطبم هست، من اونو در لحظه میپرسم، ولی وقتی بدونم من دیگه سوال لحظه رو ندارم، ولی مخاطب توی خونه پای به قول معروف بچه‌ای که پای گیرنده دارن تصویر رو میبینن، اونو سواله رو داره. من چون ندارمش ذهنم رفته برای گام بعدی، دارم کاشی میکنم، دارم پله میکنم که بحثو هدایت کنم، میبرم بحثو به جای درستی میرسونم، ولی به احساس میکنم حفره داستانی زیاد تو بحثم ایجاد میشه و مخاطب گیر میکنه روی یک سری قسمتاش. ما که سناریو نداریم که بگیم بر اساس یه سناریو گفتگو رو در لحظه داریم پیش میبریم. توی اون جلسات قبل من سعی میکنم کل قصه های طرف رو بشنوم، یه رندی هم به خرج میدم. تو وقتی یه نفر آدم جدید رو میبینی شروع میکنی براش حرف زدن، چه چیزایی رو داری تعریف میکنی؟ جاهایی که توش قهرمانی، قصه هایی، خورده روایت هایی که دوست داری بشنوه که تأثیرش قرار بدی. من همه اون اشتیاق به تعریف کردن یک سری چیزها رو از مهمانم دارم میگیرم. پرسجویی هم که دارم میکنم خیلی گفتگو عمومیه که شناختم عمیق‌تر بشه. بک‌گراند خانوادگی چیه؟ اقتصادی چیه؟ تجربه چه مدلی بوده؟ چرا فلان کار رو انجام داده؟ وقتی میشینم اینجا یه اشراف کاملی رو پیدا کردم. تازه در کنارش ما خودمون باز دوباره داریم میریم تحقیقات خودمون رو داریم یعنی صرفا بسنده هم نمی کنم به اون گفتگوی 2 نفره‌ای که داره اتفاق میفته. چیزی از مهمان توی ذهن من شکل گرفته. کانسپت برنامه‌مون هم که متمرکز و معلومه. من میدونم مسیر گفتگو رو چجوری پیش ببرم، ولی این مدل نیستش که بر اساس اونم پیش ببرم. یه موضوع گنده‌ای دغدغه من شده، اونو میذارم وسط،
گفتگو رو پیش میبرن. چی شد؟ می‌داشتم به چی فکر می‌کردم؟ داشتم فکر می‌کردم اگه بخواد دختر شوهر بده چه دهنی پسر سرویس میکنه. ببینم بک‌گراند چیه. صحبت کردیم کافی نی، بچه‌ها رو میفرستم سراغت. چون برام مهمه دیگه، برای من واقعا به شخصه مهمه که گفتگو عمیق واقعی باشه دیگه، یعنی یک جنسی باشه، چون مدل فکریم اینطوریه که همه اینها به هم متصله. این که مثلا شاهرخ یک زمانی ستاره تلویزیونی بوده برای خودش، میلیون ها نفر، زمانی که اینترنت مثل الان نبوده، 40 میلیون 50 میلیون نفر ماه رمضان میشستن پای تلویزیون میدیدنش. چرا باید 15 سال بعد 20 سال بعد بیاد بره هم خودش هم خانوادهش توی شبکه‌های اجتماعی و حتی بعدش یوتیوب حضور جدی داشته باشه؟ چرا؟ یعنی چی شده؟ خب این به هم متصله، یعنی من این دوتا رو به هم وصل میکنم. اون بخشی از هویت تو شده بوده، بخشی از تجربه زیسته تو شده بوده. نفهمیدم منظورت یعنی چی. داشتی دیده میشدی، یک چیزهایی رو داشتی تجربه میکرد، دیده شدن بخشی از تجربه تو بوده. در آینده هم دیده شدن همون در امتداد همون تجربه است. دیده شدنی که اون زمان از رسانه شخصیت نبوده، الان از رسانه شخصیته. دارم همینجوری خودم یعنی فکر میکنم، یعنی جالب بود، اولین بار بود یه همچین چیزی رو از یه زاویه دارم میشنوم، دارم فکر میکنم که چقدر واقعا از این دلیلش این بوده. نمیدونم، میدونی آخه من تو ناخودآگاه ممکنه اتفاق افتاده باشه. مهدی داره میگه من دغدغم اینه که بتونم دیتایی رو بدم که طرف ورداره ببره 2 تا 4 تایی. خب من در امتداد کاری که تو این 6-7 سال داشته انجام میداده، کسی که یه آکادمی رو داشته تو حوزه مثلا کسب و کار به عنوان مشاور حضور داشته، بعد خود تو هم از یک جایی به بعد این اضافه شده بوده به مسیره. وقتی که کسب و کار خودت رو استارت زده بودی، سنجاق رو استارت زده بودی، یه مسیری موازی یه مسیر دیگه ای اومده بوده جلو. این دوتا با هم اوورلپ داشته. اون تیکه که منطقی، من کاملا منطقی میبینم تصمیمات رو، حتی زنجیره تصمیمات رو دونه دونه دارم میبینم تو گذشته هر کدومتون که چرا چه اتفاقی افتاده به این نقطه رسیده. با امیرحسین صحبت کردید دیگه، فکر میکنی چرا امیرحسین رفتش امیر فرار راه انداخت؟ من ازش دغدغه مشابه خودمون رو گرفتم که تجربه هایی رو تجربه کرده بود که هم دوست داشت شیرش کنه و اصلا این به نظر من هر کسی که واقعا جنس کارآفرینی داره و کسی نیستش که صرفاً با کتاب و با پادکست دیدن، شنیدن و حرف زدن راجع به کسب و کار نظر بده، اگر اومده باشه جلوی دوربین دغدغش اینه که آقا این کانتنت درسته رو انتقال بده. و من این دغدغه رو تو امیرحسین هم دیدم اتفاقا، یعنی ازش کامل گرفتم که یه سری زخما رو قشنگ تجربه کرده. این که بیاد ناله کنه نیست، ولی میاد میگه آقا اگه که ما داریم حرف میزنیم بریم با 4 تا آدم حرف بزنیم و این دیتا رو پخش کنیم. یه حسی رفتار انتخابه این بوده که بیاد از جنس کارآفرینی یه پادکستی هم را بندازه. یه تیکه کلام داره، حال خوب کن. این آدم وقتی نگاه میکنی میبینی از اول دهه 80 با باشگاهی که راه اندازی کرده بوده داشته تلاش میکرده حال آدم‌ها خوب بشه، هم حال فیزیکیشون هم حال روحی روانیشون. بعد اومده شروع کرده به قول خودش با دوستاش که گپ میزده نکات حال خوب کنی رو برای خودش برمی داشته. خب رفتار منطقیش این بوده که آقا این نکاتو که برای خودم دارم برمی دارم، چرا نیام جایی ثبت و ضبط کنم و منتشرش کنم که 4 تا آدم دیگه هم بتونن اون نقاط به قول معروف اون نقاط و نکات حال خوب کنه برای خودشون بردارن. کل دغدغه زندگی آدم وقتی نگاه می‌کنی توی 25 سال اخیر حال خوب کنی بوده. من این مدلی نگاه می‌کنم. برای همین میگم مهمان رو هر چقدر بری تو گذشته‌اش حتی سیر کنی، ببریمش لای منگنه ازاره ببری. تو خودت دنبال چی؟ من به 21 نظر من از ساله عقب بیا جلو. شما کسلم شده. ملافه رو چیز کنی؟ ملافه رو بذار کنار، بذارید منگنه رو در
اینا چکش دارن. یا دوتا تو میخواید. خب تو دنبال چی؟ من 21 سال دارم کار خلاقه میکنم دیگه، برای معلومه دنبال اینم که کمک کنم اون موتور خلاقیت جون بگیره تو آدما. بخشای مختلفی داره. خود کوزی کورنر کامل متمرکز بر خلاقیت. اصلا کانسپت کوزی کورنر که ما طراحیش کردیم همینه. کوزی کورنر یه نقطه‌ایه که آدم‌ها توش خلاق‌ترین نسخه خودشون رو دارن تجربه میکنن. بعد میبینی تو صنایع خلاقه تو 15 سال اخیر یه سری شغل‌ها و مشاغل جدیدی شکل گرفته. اونا رو برای اینکه بتونم هویت واحد بدم، جنس گفتگوها رو یه مقدار متفاوت کنم، زیتاک میکنم. اصلا زیتاک پروندهش این مدلی شکل گرفت. آقا مشاغل جدیدی که بچه‌های متولد دهه 80 و 90 دوستش دارن، استریمینگ، گیمینگ، یوتیوب، اینفلوئنسری، واینری، بیایم عمیق شیم. آقا این مشاغل که همگی هم مشاغل خلاقه است چیه؟ چه احساساتی رو اون آدم دارن تجربه میکنن؟ چطوری میتونیم حالا یه ذره بهترش کنی؟ یا تو این پرونده آقا وقتی ما کارت صدا رو از اول امسال شروع کردیم با سیاوش و سحر که گپ میزدیم، من هی میدیدم آقا تعریف بیسیک وجود نداره. بعد از اون ور هی سوال میومد، آدما منو حضوری میدیدن، پیغام میفرستادن، دوستای نزدیک که چطوری مهمون رو چه کار کنیم این مدلیش کنیم، ورودی رو چی کار کنیم این مدل کنیم، جنس گفتگو رو چی کار کنیم عمیق‌تر و واقعی‌تر کنیم. بهانه شد که یه پرونده براش تشکیل بدیم، بیایم روش مانور بدیم با خود بچه‌هایی که تهیه کننده. منگنه بذار تو چقدرش نمایشی بود حالا اینا که گفتی؟ هیچ کدومش همش نبود. الان ما زیتاکیم یا کوزی کورنریم یا چی یا پرونده ایم؟ نه شما پرونده مخصوص برنامه‌های گفتگو محوری. اسمش میشه کوزی کورنر، یعنی زیر بیرق همش که کوزی کورنره، همش کوزی کورنره. این میشه پرونده ویژه برنامه‌های گفتگو محور فارسی کوزی کورنر. اوکی. اگه اطلاعات بیشتر میخواید اینو لطفاً کامنت. مدیریت محترم پرونده‌های ویژه یه گردشگاه رو بده روش. خب چیکار کنیم بهتر شیم حسین؟ شما که الان به نظرم خوب دارید پیش میرید، مخصوصا این که شروع کردید از یه زاویه دیگه هم ورود کردید، یه جون تازه‌ای گرفت. رشدتون فوق‌العاده بود. جدی؟ آره. کجا میخوای برسونیش که از من پرسیدی چطوری بهترش کنی؟ ببین اتفاقا یه ذره لابلای حرفامون گفتیم که اتفاقا به نظرم خیلی دنبال ویو نباشیم و همین فرمون کانسپتمون و هسته اصلی رو حفظ کنیم. ولی که میگی کجا برسونی، خب عدد و رقم جذابه، همیشه دوپامینه، حال میده به آدم، مشوقه. ولی یه سری آدما رو من خیلی دوست دارم بیان تو منگن. یعنی احساس میکنم که الان وقتش نیست که اونا رو دعوت کنم یا اونا احتمالاً نمیان یا نخواهند آمد. دلم میخواد روزی باشه بگم آقا این آدمم آوردین، این آدمم اومد پیش ما. بیشتر دوست دارم به جایی برسم که واقعاً هر مهمونی رو خواستیم بتونی. آره واقعا خیلی قشنگه. خیلی اصلا پادکسترهای خارجی رو که نگاه میکنی، مثلا جی شتی رو میبینی، چه میدونم مل رابینز رو میبینی تو یه کاتگوری دیگه. مثلا طرف مل رابینز وقتی میاد مهمونش رو معرفی میکنه، من لحظه مکس میکنم میبینی واقعا این کار رو کرده، یه بک‌گراندی از تجربه علمی و کارهای نفر میگم اگه میشه. و یا مثلا جی شتی میره فلان نفر رو میاره، میگم دمش گرم. و چقدر مدیوم پادکست قوی شده. من امیدوارم واقعا روزی بشه که مثلا ما بتونیم برای مهرداد سیدنی سوینی رو بیاریم. نه که خدا نگره برمش لای منگنه. به نظر من خیلی عالی میشه. شدنیه بچه. یک ماه پیش کنفرانس مید آن یوتیوب برگزار شد دیگه و اومدش فیچرهایی که سال 2026 قرار یوتیوب اضافه بشه رو معرفی کرد. نزدیک 30 تا فیچر رو داشت میگفت که 8-9 تاش فقط برای پادکست ها بود. اینکه شما پادکست رو میذاری میتونی خروجی میکرو کانتنت به صورت اتوماتیک از استودیوی یوتیوبت بگیری، کلیپ ازش بکشی بیرون، یکی از گزینه‌ها بود. اینکه بیای قسمت پارتنرشیپت رو
بعدن حذف کنی و ویدیو جدید بارگذاری کنی. باز دوباره یکی از نکات مثلا خیلی جذاب. آره مثل میدرول باهاش برخورد کن دیگه. میدرول تو بتونی برداری تو عوضش کنی. تدوین دیگه نباشه، آفرین. جدا ادش کنی. خب حالا الان تو میتونی هم حذف کنی هم جایگزین کنی، ویدیو رو عوض کنی. الان میتونی؟ نه توی این آپدیت جدیدش. آره آپدیت اوکی. جدید. الادو که فکر کنم 1402 معرفی کرده بودن. الاد هوش مصنوعی یوتیوب که میاد نگاه میکنه به زبان مقصد مخاطب، صدای کسی که داره حرف میزنه رو کلون میکنه، برمیداره به زبان مقصد دوبله میکنه، لیپ سینک میکنه، بهش نمایش میده. اگر ما استانداردهای خودمون رو رعایت کنیم خیلی راحت مخاطب بین‌المللی میتونیم داشته باشیم. خیلی راحت ها. ولی باید چیزی باشه که فارغ از زمان و مکان مخاطب غیر فارسی زبان هم براش جذابیت داشته باشه دیگه. یه ذره به نظرم باید جهانی تر فکر کنیم. موضوع شما جهانیه. آخه دغدغه‌های کسب و کار ما رو بشنون تو ایران که گرگ‌وپری براشون نمونه. اتفاقا خیلی جذابیت میتونه داشته باشه. چی بگیم؟ ترجیح میدم چیزی نگم. من یه چیز حالا جالب بگم. من دوستی دارم احسان، الان فکر کنم اگه اشتباه نکنم دیگه این بیشتر عمرش رو ایران نبوده، چون ما تا دبیرستان ما هم کلاسی بودیم. این سوم دبیرستان مهاجرت کرد و این دوست صمیمی من یعنی یکی از دوستای صمیمی من توی دبیرستان بود. بعد احسان الان برنامه‌نویس شده، برنامه‌نویس خیلی حرفه‌ای هم هستش توی شرکت خیلی بزرگی مثل یونیتی و اینا، پوزیشن‌های سنیور و لید و اینجور چیزا رو داره. چند وقت پیش یه بار داشتیم صحبت می‌کردیم از پلتفرم و آسانیتو و کارهای نرم افزار و توسعه نرم افزار. گفتم که آره فلان درگیر فلان موضوع. گفت درگیر چی دقیقاً؟ گفتم که مثلا داریم مثلا سرور خودمون فلان کارو می‌کنیم، بعد مثلا اون ماژولش درست می‌کنیم، دیوآپسش اینجوری می‌کنیم، اونجوری می‌کنیم. داشتم بهش میگفتم گفت مگه همه کارو شما خودت می‌کنید؟ گفتم که بله. گفت اونجا AWS تمام. خب گفت ما میگیریم تمام شد و رفت. یعنی عملاً گفت برنامه نویس اصلا تعریف کاریش اینجا خیلی درگیری به من که تو بخوای بری کارمند اون شرکت هاشی که این کارها رو میکنن و ما الان یه سری کارهای رو میکنیم، مسائلی رو حل میکنیم و درگیر یه سلسله چالش‌هایی هستیم که از اساس به نظر من نباید. مثلا برای تولید کننده محتوا من همیشه مثالشو میزنم توی کلاس‌ها و کارگاه‌ها پیش بچه‌ها. ببین شما درگیر این که چه VPNی داشته باشی میشی و درگیر این که چجوری آپلود کنی، حالا اینو اونجا ببری، این اینجوریشه، اینو خاموش کنی، مثلا آی پی تو مثلا گیم ساده، مثلا من خودم کنسول گیم بازی میکنم، تو برای اینکه کال آف دیوتی بتونی بازی کنی درگیر DNSی. ببین این سلسله درگیری های زائد که هم از این و هم از اون و این دو طرف است، یه سری جا رو اونور تحریم کردن، یه سری جا رو اینور بستن، از دو طرف چون اضافه کاری هایی رو به ما میده که شاید من بتونم بگم بدون اغراق تو روز 10-20% تایم کاری صرف چیزی میشه که اصلا کار نیست. کارها تو ایران الان کاره، ولی تو کانسپت اون بیزنس در تعریف بین‌المللی وجود خارجی ندارد و این متاسفانه ذره تجربه ها رو عجیب میکنه. شاید شنیدنی و جذاب و جالب باشه ها، ولی عجیب. یعنی ما پیچیده ترین دغدغه‌ای که الان داریم مثلا توی یه دونه کمپانی توی فرض مثال بلژیک وجود نداره. بابا اصلا ابزار تو حوزه کاری حسین، ابزارهای مارکتینگی که اونور وجود داره، بابا تو دستت خیلی بازه. اصلا متا ادز، گوگل ادز. اینجا چی؟ ببین نکته جالبیه داری میگی. ما دیوید یعقوبی رو نمیدونم میشناسید یا نه، به اسم مدیر خلاقیت. دیدم که تو مهمونه خودت اتفاقا امروز می‌خواستیم تو ماشین گوش کنیم. آره هو انگلیسیه دیگه. برای اولین بار 2005 میاد ایران، موندگار میشه. تو این 20 سال فقط یه 2 سال رفته دبی کار کرده، تمام این 20 سالش رو تو ایران داشته کار میکرده به عنوان مدیر خلاقیت. انگلیسی هم هست دیگه. ما در مورد تفاوت خلاقیت انگلیسی با خلاقیت ایرانی نشستیم صحبت کردیم تو کوزی کورنر. خیلی عجیب بود. میگفتش از دید من خلاقیت تو انگلیس چون کامل ساختار پیدا کرده دیگه، همه چی تعریف شده، همه چی باگیگیریاش اتفاق افتاده، آدما دنبال راه حل‌های خلاقانه برای چیزایی
نیستن، فرموله شده، تکراری شده. من این فضا، این چالش‌ها، این موضوعات قلقلکم میده که موندگارم کرده. دوپامین بیشتری داره این کارا، ولی آیا اون نتیجه بیشتره الزاما؟ من به شخصه اصلا نمیخوام تعارفی بگم و شعار بدم. من دارم میگم اگر این چالش ها و محدودیت ها نبود قطعا کار بهتر بود. صدات منم آره. خب 100%. ولی اینو قبول دارم که آقا الان مثلا من نوعی که توی این شرایط کسب و کار مثلا سافتور سس آوردم بالا، نرم افزار مثلا ابری زدم، اگه توی یک بستر مثلا فراهمتر ولم کنم خیلی راحت‌تر، قوی‌تر شدم. انگاری بیسم میدونی مثل چی میمونه؟ مثل اونه که آماده است برای ترکیدن ماشین و حساب رشد. کنار دستته، تو بلدی ضرب 3 رقم در 3 رقم بکنی، ذهنت خیلی آماده است ها. و چرا اصلا داری یاد گرفتیش؟ جوابی به نظرم براش نداریم. ببین حسین، ما برای یه سری از محصولاتمون جایزه ای دیزاین ایتالیا آوردیم. اصلا توی لول دیگه ای داریم تولید میکنیم. اصلا شوخیه که ما قیمتمون شبیه رقبامون باشه تو ایران. اینو خیلی جدی و بی‌تعارف میگم به همه ها که کار کف بازار رو برمیدارن میان میفروشن. من باید الان شعبه تورنتومو میزدم، مجوری کیه؟ من باید تو ونکوور شعبه‌مو میزدم، ولی ما نمیتونیم. به این راحتی نمی‌کنیم ها. بله. ولی خیلی زودتر از اینا باید میکردیم. خیلی عقب افتادیم به خاطر خیلی چیزا. اصلا نقره رو من واسه ایران فکر نمی‌کردم. پرتو قیچی میکنن، درگیر حقوقت میشی، درگیر اجارت میشی. ببین 3 ماه بود دکورمونو 1,200,000 عوض کردیم تو دلار 20,000 تومان. 3 ماه بعد بلندمون کرد. یعنی از اون اول ما با یه چالشای روبرو شدیم که اول بیزینس ما رو حسابی و اینجوری شدیم که خب حالا بریم تو سوشال مدیا، خب حالا اینستاگراممون رو قوی کنیم. بعدم نشد، خیر شد در نهایت. ولی اینا قفله. ما قانونمون هیچ حمایتی از صاحب کسب و کار نمیکنه. همه این موضوعات برای ما جدیده. ایران کی وارد صنعتی شدن شد؟ دهه 40. اون کشور غربی 250 ساله، 300 ساله وارد صنعتی شدن شده. نه، قیاس غلطیه حسین جان. ببین ما داریم تو عصر تکنولوژی زندگی میکنیم. یعنی شاید اگه ما معنی سالها خیلی فرق داره. من 5 سال میتونم حذف کنم، 10 سالم میتونم حذف کنم که بگیم دیلی داشته باشیم، لگ داشته باشیم برای انتقال تکنولوژی. آقا تو داری میگی ایران سال 40 وارد صنعتی شدن شد، امارات دبی 40 چه خبر بود؟ متفاوتی ما، فرهنگی متفاوتی ما. نه ببین اصلا اتفاقا فرهنگ ما غنی‌تر نباشه ضعیف‌تر نیست. من صحبتم اینه که متاسفانه مدیریت غلط کسب و کار کردن رو برده به سمت زیان کردن. ببین من الان به خیلی از کسایی که نزدیکان منن میان میگن که میخوایم کار را بندازیم، میگم ننداز. میگم من به عنوان مشاور کسب و کار داری مشاوره میگیری، میگم نکن. اول ببین خدا شاهده بچه‌ای که میان مشاوره فردی میشینن، من اصلا اگه جلسه اولشون باشه و صحبت این باشه که میخوایم کار را بندازیم، من از 1 ساعت حداقل بهش 40 دقیقه میگم نکن. میگم نکن به این دلیل نکن، به این اگه همه اینا رو بگی آقا من پاش وای میستم، یا اوکی حالا اگه شد بیاد دیگه بچسبیم به این که حالا اگه میخوای بکنی با دل قرص بری انجام بدی. چرا همه این نکن رو میگم؟ نه به خاطر اینکه الکی بخوام بترسونمش، به خاطر اینکه واقعا اگه کسی بخواد اسمشو چی بذارم جسارت، بذارم حماقت، بذارم هر چی که اسمشو بخوام بذارم، اگر کسی این تصمیم رو گرفته که کار را بندازه باید بدونه که همه بهش میزنن. ببین تو مسیر ممکنه اعضای تیمش بهش بزنن، مشتریهاش بهش بزنن، اطرافیانش بهش بزنن، دولت قانون بهش بزنه، خانواده بهش بزنه. چرا؟ چون تو وقتی کار را میندازی باید یه سپری بشی، یه کیسه بوکسی بشی که هر کدوم از اینا به نوعی قراره بهت بزنن و تو اگه بخوای جلو هر ضربه خمشی، بشکنی، بیفتی، مطمئن باش کسب و کار نمیتونی بزنی. آقا 2 هفته مگه جنگ نبود؟ مگه تعطیل نبود؟ 12 روز جنگ، 2 هفته کل پاساژهای این کشور تعطیل بودن. چرا من باید اجاره بدم؟ چرا هیچکی نمیاد بگه آقا تو میتونی اجاره ندی چون کاسبی نکردی؟ چرا من حقوق بچه‌هامو چطور میدم؟ اجاره رو باید بدم، حقوق بچه‌هامو باید بدم، ولی کاسبی نکنم.
بذار منم زاویه اینو دیدم بگم، یه چیز اضافه کنم بهش. ببین مثلا تو این برهه شاید الان 4 نفر اینو بشنون یا میگه خب اون ساب ملکه چی؟ ببین ساب ملکه آقا مگه مالیات پرداخت نمیشه؟ الان توی کرونا خیلی از همه جای دنیا خیلی کسب و کار تعطیل شدن. چی شد؟ اومدن حمایت کردن، گفتن آقا ما از محل ما پول بیمه مگه نمیدیم؟ ما پول مالیات مگه نمیدیم؟ مالیات حقوق مگه نمیدیم؟ ببین ما یه تعریفی به اسم مالیات حقوق. اگه یک بحرانی پیش میاد انتظارم کاور شم. آقا من یک شرکت دانش بنیان دارم. لیبل مجوز دانش بنیان من دارم. کوشش من کجا دارم میبینمش؟ آقا من الان به عنوان یک شرکت دانش بنیان تو حوزه آیتی، تو حوزه زیرساخت، جنگ اومد، آسیب دیدم، اینترنتم قطع شد، اینترنت سرورم قطع شد. تو لایه اینترنت سرور ما کلی زحمت اضافه، ببین دوبل همه این اتفاقاتی که افتاده، کسایی که تو حوزه زیرساخت و آیتی بودن، یه سری کار جدید اضافه شد به ما. آقا این کارو بکن. ببین من شاید بعد جالب باشه، بچه‌های زیرساخت به ما زنگ زدن، اینو نمیدونم چرا برای خود تعریف کردم یا نه. به ما توی روز فکر کنم 7 جنگ بود، به ما گفتن آقا دارن میگن دستی برید از دیتا سنترها بکاپ بگیرید، ممکنه دیتا سنترها رو بزنن. ما سفر رفته بودیم، خب ما پا شدیم برگشتیم اومدیم تهران، هاردای اکسترنال رو زدیم زیر بغلمون، مریم خانومم مدیر فنی شرکته، دوتایی رفتیم شرکت رو باز کردیم، هیچکی نبود. شروع کردیم دستی، چون ما بکاپ گیری فقط از آی پی شرکت امکان پذیره، شروع کردیم بکاپ ها رو ریختن. 2-3 روز بکاپ، ساختمون تعطیل بود فقط به خاطر ما بنده خدا یه میومد در رو وا میکرد که ما بریم تو ساختمون این کارو بکنیم برگردیم. ببین اینا چیزایی که بیرون شد دیده نشه اصلا. ولی من دارم میگم خب پشت بند این، خب اوکی یکی بیاد بگه بابا این ماه بیمه حقوق تو پرداخت نکن. من نمیگم خیلی کمکم که پول به من بده. 8 بار اداره بیمه، نمیدونم 4 بار اس ام اس میزد آخرین مهلت پرداخت، میگم آقا جریمه‌ام کن، اس ام اسشو نده، دقم نده دیگه، که آقا اگه نزنید جریمت میکنم. صحبت این نیست که کسی کار نکنه، صحبت این نیست که نمیشه کار کرد، صحبت این نیست که فرصت نیست، صحبت اینه که میشد جور دیگه ای رفتار بشه، میشد جور دیگه ای باشه. کسب و کارهای کوچیک مهدی، اسمیا، کسب و کارهای کوچیک ستونای اقتصادی کشورن. بله. فقط دیجیکالا و اسنپ و اینا نیستن. اونها که داری مثال میزنی وقتی میای اسکیل رو بزرگتر نگاه میکنی، هم چند وقت پیش بود سر معامله و خرید همراه اول دیجیکالا رو خرید، کل ارزش گذاری دیجیکالا 50,000 میلیارد تومان بود اگر اشتباه نکنم، که آخرام به دلیل تورم یونیکورن نشد. خب حالا اصلا به چه اونش حیف. آفرین، اصلا اونش هم نمیگم، فلان برج تو فرشته پول ساختمون نیست. بله. چه اقتصادی چه بیزنسی، واقع نگر باید باشیم دیگه. حالا من دل اونا بذاریم که احتمالاً خونه دیگه، میدونی؟ دیجیکالا اگر اشتباه نکنم تا 2-3 سال پیش منفی بود هنوز، بعد من میگم 18 سال کار کردن. حسین، حالا من میدونی زاویه‌ام چیه؟ چرا میگم همه اینا جدیده، باید ما تاپ بیاریم و ادامه بدیم؟ آقا ساختار این مملکت چی بوده؟ کشاورزی بوده، اونم به شکل سنتی. مهره اصلی کننده کار کی بوده؟ خان بوده. کار خان چی بوده؟ نقشش چی بوده؟ برنامه آبیاری میداده، میرفته مواد اولیه رو از شهر میگرفته، میومده تخم میکرده به زاره، محصول که آماده میشده برنامه برداشت رو بهشون میداده، درو میکردن ازشون تحویل میگرفته، میومده تمیزش میکرده، بسته‌بندیش میکرده، میرفته شهر میفروخته، مواد اولیه دوباره میگرفته میورد بهش میداده. بعد اون مردم عادی اون وسط داشتن چی کار میکردن؟ اگر حواس همسایش پرت میشده، با اینکه روز آبیاری مزرعه‌اش نبوده، میرفته میبسته راه آب اونو، آبو مینداخته روی زمین خودش، قرار میذاشن همه برن مزرعه فلانی فلان کارو بکنن، میپیچیده. برای چی اصلا وسط میدون ده آدما رو میرفتن فلک میکردن؟ که زیرابی نکشن. چرا؟ چون فضامون لحاظ فرهنگی این بوده که اونی که میاد جا خالی میده، زیرابی میره، یواشکی فلان کار رو میکنه، آدم خفنیه، آدم زرنگیه. خب امروز هم همون تجربه است. نگاه چی بوده؟ خان داره حق ما رو میخوره،
نگاه اینه که کارآفرین داره حق ما رو میخوره، کارآفرینه دزده. تا حالا ندیدی تو دیالوگای معمولی ماشین خفن رد میشه، معلوم نیست کجا وصله، فلانه، بیساره، معلوم نیست کدوم دزده. چرا اصلا اول انقلاب شروع کردن رفتن کارخونه ها رو گرفتن؟ چرا اومدن یه سری از کارآفرینا رو اعدام کردن؟ آقا ریشه فرهنگیه. نمیشه بگی که بعد 5 سال 10 سال 50 سال عوض میشه اون مدل نگاهه. من یه کامنتی روش دارم، خب کامنت جدی هم روش دارم. قطعاً فرهنگ اجتماعی روش اثر داره، ولی ببین تو کلاً به زمانی که میخوای اصلاح یک جامعه رو انجام بدی، اصلاح یک فرهنگ رو انجام بدی، این که تو بیای برگردی به جزء کوچک جامعه، قسمتیش فرافکنی میشه. یک رابطه دو سویه است. خب تو باید از این سمت خودتو اصلاح کنین، هر نفر مسئول خیش. بله. من نمیگم مسئول خیش، ولی یک سری چیزا تو جامعه معنی پیدا میکنه. من نمیخواستم بحثش رو ببرم به سمت بحثایی که اصلا تو موضوع تخصص من نیست، ولی من دارم میگم که این نگاه که ما بیایم آقا برگردیم به بک فرهنگی و بحث دیگه، به نظر من اصلا کاملا غلطه. ببین من میگم آقا من نوعی از همه این تابوها و این هنجارهای غلط فرهنگی خودم رو کشیدم بیرون، اومدم تصمیم گرفتم کارآفرینی کنم. پشیمونم نیستم، خب، و بازم برگردم به عقب، بازم کارآفرینی میکنم. ولی وقتی که من این انتخابو کردم، اگر زمین من هموار باشد یک نتیجه‌ای دارم، اگر زمین من ناهموار باشد یک نتیجه‌ای دارم. و این که کمک فنرا و چرخای من چقدر تاب‌آوری داره تو زمین ناهموار بره جلو، به ظرف آدما برمیگرده. خب وظیفه من در هیچ قاموسی صاف کردن زمین نیست. یعنی به نظر من وظیفه من نوعی به هیچ عنوان صاف کردن زمینم نیست. من وظیفم میزون کردن ماشینمه. یکی از آقا میگه ماشین میزون نمیکنه، خب اون مسئولیت خودشه. ولی وقتی من ماشینمو بنزین زدم، میزون فرمون کردم، راه افتادم، این که دیگه 2 قدم رفتم جلو، اینقدر دست انداز جلو پای منه که چرخ ماشین من درجا بیاد پایین، این دیگه نه باگ منه نه مسئولیت منه. ادامش انتخاب منه که من همچنان میخوام آفرود برم یا اینکه دوست دارم بندازم توی اتوبان و سواری نرم داشته باشم. ماها که کارآفرینیم تو ایران آفرود بازیم. داریم حال ببین، کسی که آفرود میرم داره حال میکنه با دوپامینش دیگه. ما هم داریم یه جوری حال میکنیم، داره یه وقتایی دهنمون سرویس میشه، ولی همینش به قول شاهرخ آقا برای دل خودمون داریم این کارا رو انجام میدیم. و اون کسی که عشقشو داره، نگاهشو داره، بکنه، دمش گرم، من دستشو میبوسم، اصلا اغراق نمیکنم. ما هر کی جدی واقعا کار را میندازه و واقعا داره کار میکنه، خدایی دمش گرم. انصافاً کلی دلیل هست که ول کنه. ببین یعنی من نوعی هر موقع نگاه میکنم کلی دلیل دارم که بگم آقا ول این. یه چیز خیلی ساده بگم فرهنگی، یکی از کلیپایی که قطعاً تو اکسپلور هممون اومده اینه که نمیصرفه. دیدی وایرال شده، این پسرا رو دیدین که اسمش رو حوزه ندارم که میگه نمیصرفه، مشاغل مختلف رو درست میکنه، با نمیصرفه شروع میکنه، بعد دیالوگا و رفتارای ترند اون شغل رو نشون میده. خب چرا نمیصرفه وایرال میشه؟ چون تو ذهن همه اینه که نمیصرفه. یعنی هر کی، ببین فقط شغل تو نی، شغل من نی، شغل تو نیست، هر کی هر شغلی داره، مطمئنم هر کی الان داره این پادکست رو میبینه میشنوه این تیکر میگه آره نمیصرفه. ولی چرا موندن؟ چرا دارن کار میکنن؟ چون آقا کاراکتر، تیپ شخصیتی، عشقشو دارن. یه چیز دیگه هم بگم، اینو به این دلیل میگم که یه موقع توی انتخابی داری بین کارآفرین شدن و کار کردن برای یک نفر، یک انتخاب منصفانه ای داری، مجبوری یه وقتایی یه کاسه بیر را بندازی انگار. یعنی در نمیاد، کم میاری، زن و بچت ازت توقع دارن. بله. میدونی تو میری یه جایی کف کارخونه وای میستی توی کشور اروپایی، یه عددی بهت میدن که با اون عدد زندگیت میچرخه. متاسفانه. پس کارآفرین، پس منگنه میگه آقا میخوای شروع کنی، بیا اینو در نظر بگیر، یه سایدی هم اون کنار داشته باش، اینم بفروش. میدونی یه پیجی هم تو اینستاگرام بزن، رو پرسونال برندت هم کار کن. با مهدی مخالفم، میگه که ما نباید جاده صاف کن باشیم. میخوام یه سوال ازش بپرسم، حتی هم دارم این سوالا. ما توی مرحله گذاریم
که اتفاقا فکر میکنم ماها جاده صاف کنه ماجراهی. تو چند تا کسب و کار مثل سنجاق که راه انداختید قبل از خودتون میشناسی توی فضای مارکت ایران؟ نه بگو مثلا، ببین ما بگو کجا بودن. آیا ما مثلا داشتیم یه بیزنس فامیلیو که 100 سال بوده حضور داشته باشه، روزی که شما میخواستید استارت بزنید 20 تا شعبه داشته باشه؟ من یه چیزی رو بگم، ببخشید بین صحبت من احساس میکنم حسین اشتباه گرفت حرف منو، چون میخوام اینجا مسیر رو اشتباه نریم. ببین من یه تجربه داشتم، من با یکی دوستا علی البرزی سالها قبل به صورت آنلاین سری کارا رو می‌کردیم. علی اینا یه پلتفرمی رو انداخته بودن به اسم ایران پراد، منم توی سری جا کمکشون می‌کردم. یه سایتی بود قدیمی شد بله یادم آفرین. ببین کانتنت رو اینا روش آره دقیقاً. ببین تو ایران پراد خیلی جاده ها صاف شد. آره زنده باد. اون موقع یکی از شاید اولین پلتفرم‌های آنلاین ایرانی بود که ترکوند اون موقع. یکی از جاده‌هایی که تو ایران پراد صاف شد اون موقع اصلا ابزار پلی آنلاین وجود نداشت، چیزی که الان خیلی بدیهیه ها. من یه سایتی داشتم خودم، فروش آنلاین یه سری فیلم‌ها رو می‌کردم. اون موقع درگاه آنلاین وجود نداشت. خب من اینا رو میگم اوکی، ما میریم اینا رو صاف می‌کنیم به عنوان اینوویتورها و کریئتورهای حوزه، ولی منظورم یه چیز دیگه است از جاده دستاندازدار. من دارم میگم آقا اگر مرا به خیر تو امید نیست شر مرسان. صحبت من اینه که آقا تو اگه نمیای جاده منو بکوبی حداقل توش بیل نزن، چاله ایجاد نکن. ببین صحبت من اینه که آره خلاق‌های هر حوزه‌ای میرن خودشون یه سری راه‌ها رو میسازن، یا راهی خواهیم ساخت یا ساخی راهیم آخ. الان داستان ما اینه. اوکی ما اگه بتوانیم راه هم صاف کنیم چشم، رو چشمون میکنیم. اگه بخوایم بد نبینیم ماجرا رو، اتفاقای خوبی هم افتاده. همین شفافیته به نظر من، همین که دیگه سخت میشه چیزی رو پنهان کرد به واسطه همین گوشی، به واسطه همین فضای مجازی. همه میدونن چی خوبه چی بده، همه میدونن چی خال خشتک زرده، ولی بازم میرن میبیننش چی محتوای درسته، که حالشو ندارن برن ببیننش، که شاید هم یه روزی برن ببیننش بر اساس یک نیازی. منم اینجوری نیستم که نه قراره همین بماند و فلان. یه سری از اون ماشینایی که رد میشن که نگاه آدما بهشون اینجوریه که بابا فلان، واقعا بابا فلانه. بعد ما که از بچگی تو صدا و سیما که هر کی پولدار بوده یه چیز بوده دیگه، یه ذره آدم بده فیلمه بوده. آدم بده فیلمه بوده. ما فیلمی که توش یه کارآفرینی رو نشون بدیم که از یه جایی شروع میکنه به یه جایی میرسه، بعد ما نداری. فکر کنم نه، واقعا نداریم. فکر کنم داریم واقعا. نه همیشه آدم منفیه پولدار بوده با یه رب دوشام و نه اصلا ما یه سوالی یعنی جدی اگه بچه‌ها دیدن تو کامنت ها بنویسن، فیلمی داریم که پروموت یه کارآفرین باشه؟ اینم فکر کنم داره تغییر میکنه. آفرین. به خاطر ببین که دوره گذاریم دیگه داره پوست اندازی تو همه بخشا اتفاق میفته. بعد خیلی روه آدما میفهمن، تو با یه نگاه میفهمی. ببین یه مثال خیلی خوبی زدی، من میخوام حالا یادآوری کنم. 5 سال پیش تو اینستاگرام ترکیبی زدن و با نمیدونم صدای بد و تصویر بد و ویدیو پارکی و اینا ترند روز بود. همین الان همونا رو شما تولید کنی مخاطب پست میزنه. بله. چون ازش گذر کرده. حالا این مباحثم به نظر من داریم میریم جلو که ازشون رد شیم. زیر ساخته خودمون داریم برای خودمون درستش میکنیم. چون یه بحث قانونگذاری داریم، یه بحث رعایت قانون و نظارت بر اون اجرا شدنش داریم، یه بخشی هم خودمونیم که چقدر بهش پایبند میمونیم. بخوایم برگردیم به پرونده‌ای که تو شروع کردی، از همین گفتگوها از همین جاها شروع میشه. دقیقاً 100%. چیز بودیم همینجوری داشتیم تو ماشین فکر می‌کردیم. یه چیزی می‌خواستی بگی؟ بگو شوخی در بیاد. من می‌خواستم بگم جا رو که میندازیم بخوابیم. یارم رفت چی می‌خواستم بگم. داشتی تورا داشتم میگفتم که مثلا مهدی یه لحظه اینجوری شد که به نظر این اپیزودمون که با حسین خواهیم رفت ویو خوبی میگیره. گفتم به نظرم اصلا مهم نیست.
به نظرم اگه 1000 نفرم ببینن حال کنن با اون ارزشمنده به نظرم. امیدوارم اون جاهایی که ریتممون یه ذره افتاد یا خیلی دیگه چیز شد. همیشه آخر ویدیو اینستاگرام میگم دم شما که تا آخر ویدیو دیدین. اونایی که تا آخرش میبینن یه دمت گرم ویژه تر از بقیه به نظر من دارن که حوصله کردین. نکته جالبی داری میگی. من فکر میکنم محتوای هر سمون، چه محتوای شخصی که داریم میذاریم چه محتوای جمعی که داریم میذاریم، نشون دهنده این هست که دنبال ویو نیستی. چون اگه میخواستیم اون مسیر رو طی کنیم خیلی کارهای دیگه ای میتونستیم انجام بدیم که نخواستیم. خیلی راحت هم میتونستیم انجام بدیم. هم کار رسانه‌ای انجام دادی میدونی، هم کار سوشال داری آموزش میدی میدونی مخاطب اصلا چی میخواد. منم که کارمه دیگه. پس جارو بنداز. نمیخواستیم، دنبال این نبودی. ولی برای جفتمون لای تمام این مشکلات و داستانا و چالشا منگنه یه نقطه روشن گوگلی باحاله که اونجا اول راهه. و یه اشاره ریزی هم تو صحبتات داشتی یه جایی به بعد، چون میزبان ها اولین مخاطب هستن، گفتی شروع کردیم خودمون یاد گرفتن، شروع کردیم کنجکاوی و سوالات خودمون رو پرسیدن برداشتن برای خودمون. این خودش یه هوشمندیه دیگه. من یه پلتفرمی درست کردم، به بهانه اون پلتفرم حالا الان هنوز اندازه به حد و اندازه‌ای نرسیده که بخوای مهمون‌هایی رو بیاری که هدر نرن، ولی در آینده کارآفرینایی رو خواهی آورد، اشخاصی رو به عنوان مهمون دعوت خواهی کرد که 10 برابر داده که ازش داری میپرسی میگیری کمکت خواهد کرد تو کسب و کارت. این اون میشه، اون بازوی کمکی میشه که در موردش میتونیم صحبت کنیم. منگنه رو انداختی تا بتونید موضوعاتتون رو تو صنایع دیگه ببینید راهکارا چی بوده، تو کار خودتون ازش استفاده کنید، در کنارش مخاطبی هم براش شکل بگیره که اونم اگر میخواد اون موضوعات رو دنبال کنه. ما هم داریم جاده رو صاف میکنیم دیگه، برای خودمون داریم میدویم، راه حل پیدا میکنیم، مسائلمون رو حل کنیم. کسی هم که همراهمون باشه، کنارمون باشه، اون قضیه رو میتونه داشته باشه دیگه. فقط باید پایدارش کنیم، هم شما هم ما. یعنی مسئله همینه. ما یه سوال همیشگی داریم، هم مهمونا هم میپرسی، از شما هم بپرسم. کوزی کورنرتون کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودتون تجربه میکنی؟ شارخ اول تو. کوزی کورنر مرد در کنار همسرشه، در کنار مریم عزیزم. من این قسمت تقدیم میکنم مریم عزیزم. خارج از شوخی جدی. ولی جدی بود. مرد کوزی کورنر نمیخواد. سلوس بازی چیه؟ مسخره بازی چیه کوزی کورنر؟ ولی خلاقیت. ببین یه چیزی بگم، بچه که بودم بابام سر امتحانام خیلی حساس بود رو درس و اینا. من جزیره خارک کار میکردن، مهندس شیمی، میرسوند خودشو که سر امتحانا درس رو برای من میخوند و من این گوش من به طرز عجیبی یادگیری من از طریق گوشه اتفاق میافتاد، طوری که یه خاطره جالب برات بگم. امتحان روش‌های تولید 2 رو داشتیم توی مهندسی صنایع. روش‌های تولید 2 هاشم داشت، دوستم داشت درس میخوند، شب بود، همین ساعته بود دیگه، خوابم گرفت. همینجوری دستمو گذاشتم زیر بالش، گفتم هاشم میشه بلند بخونی تو که داری میخونی؟ باشه داداش من بلند. خوند. من همینجوری تو چرت و اینا، هنوزم که هنوز چرت میزنم گوشام میشنوه، یعنی هر کی هر چی میگه من میشنوم کامل تو روز، نه موقع خواب. تو خوابم الان هر وقت شب بیای بالا سرم بگی میگم جونم، هر وقت انقدر خوابم سبکه. آره. حالا کات ما رفتیم فردا امتحان دادیم، من شدم 15 اون شد 10. چه کاری خورد بهش میزنی در نمیمون. نه اون انقدر رفیقمه که
از اون رفیقاست که از خوشحالی ما و حال خوبه ما حالش خوبه. اینو میخواستم بگم که کتاب میخوندم، خب همیشه میخوندم تو مقاطع مختلف، انواع و اقسام کتابام، یعنی از کتاب داستانی زرد بگیر تو تا مثلا فاخر، حتی برای رشد فردی و اینجور چیزا. ولی از وقتی پادکست اومد حسین اصلا زندگی من متحول شده، چون قدرت رو از گوشه داشتم اصلا حجم یادگیری من دچار یه جهشی شد. من توی 1 سال اخیر بالای 400 تا اپیزود انگلیسی گوش کردم پادکست. زبان انگلیسی من، حالا بغل پناه هم هستم دخترم، خب حریفش نمیشم دیگه، میدونی. یه بار کانالش اصلا انگلیسیه. کانالش آره با هم انگلیسی آره. زدیم که اون یکش انگلیسی شده، فارسیش هم خوبه ها، ولی یکش انگلیسیه، یعنی خواب میبینه انگلیسی خواب میبینه. من مشکلی با این قضیه ندارم، ولی دوست دارم فارسی رو هم کنارش داشته باشه. بنده خدا مجبور شد اونجا هلندی هم یاد بگیره. یعنی فرض کن 4 دبستان رفت مدرسه، معلم میاد به زبان هلندی حرف میزنه. اصلا یه وضع، یعنی فشار سنگین رو تحمل کردیم ما 1-2 سال اول. خب یه بار یه چیزی رو میگه تو نمیفهمی، میگی جانم بابا، 2 بار میگه نمیفهمی، دفعه زبان میگه برو بابا. حالا جدا از اون 400 تا اپیزود انگلیسی که دارم بهت میگم، تقریبا اکثر پادکست‌های فارسی رو وقتی میام یه پادکستی رو معرفی میکنم تو پیجم پودرش کردم حسین. یعنی مثلا 50 تا اپیزود شنیدم، بعد میام میگم خب بچه‌ها حالا برین مثلا پادکست ناوکست رو گوش کنید. از اپیزود امیرعلی فهمیدم از اینا هستی که کانتنت رو میری شخ میزنی، حتی ممکنه یه اپیزود چند بار تو مثلا اون روز یکی گفت آقا اون اپیزودی که راجع به کوچینگ بود برای طبقه 16 فلان و اینا، گفتم نوید ناظمیان 183 هرای یارو ریخته بود. وقتی میگی خلاقیت، ببین خلاقیت من وقتیه که دارم میشنم همینجوری داره میاد ایده میاد میره، پیشنهاد میاد. چه حالتی اون وقت گوش میدی؟ پشت فرمون گوش میدم، جلوی تلویزیون ویدیوکست گوش میدم، قبل خواب گوش میدم. مثلا نور آبی رو من یه تقریبا 45 دقیقه 1 ساعت قبل خواب قطع میکنم. این قانون 3-2-1 رو دارم رعایت میکنم که 3 ساعت قبل هیچی نمیخورم، 2 ساعت قبل نمی نوشم، 1 ساعت قبل نور رو قطع میکنم. ولی پادکست رو دارم. یعنی اندک دوپامین پادکست رو دیگه دوپامین نیست برای من، یادگیریه. ریلکس میکنی اصلا باش. حتی توی منگنه موقع ضبط، ببین من وقتی داریم گفتگو میکنیم یه بداهه میزنم یا یه شوخی میکنم، حسین اوج خلاقیت منه گفتگو. وقتی یکی به من یه دایرکت میده، من جوابش رو توی اینستاگرام میدم، مخاطبام خندشون میگیره، حال میکنن، اوج دوپامین منه. دونی؟ یعنی اون بداهه پردازی اوج خلاقیت و دوپامین منه. حتی تو دوره همیامون با دوستانمون که هیچ گفتگوی عمیقی هم نیست، تو سطح به قول چرت و پرت داریم میگیم، تنازی میکنن تنازی میکنیم، میگیم، میخندیم، دوره هست، قابل پخش نیست. دوربین رو من بود. آره دقیقا رو تو بود، در همین راحت گفتیم. اوج خلاقیت. چقدر فرصت دادم. من داشتم تو کوزی کورنر رو من داشتم گوش میکردم، استفاده میکردم. آره خلاقیت شکوفا شد. داشتم کاغذ قلم نبود. ببین من کوزی کورنر رو، من تعبیر ذهنی کوزی کورنر اون قسمت باحال و ریلکس و این داستاناشه که یه قسمیش مثلا میگم، حالا من به شوخی گفتم، ولی مثلا یه تایمایی که چه میدونم مثلا میشینیم شاید یه فیلمی ببینیم، یه لحظه مثلا یه گیمی میزنم، اون خیلی حال میده بهم. خب من مثلا اهل خیلی تفریحات مهیج بیرون برو این ور، نه که بدم بیاد، تجربه میکنم اونم، ولی من یه روز بشینم تو خونه استراحت کنم رفرش میشم. ولی اون ور کجا هیجانم بالا میاد و خیلی حال میکنم، من تایمایی که محل کارم ساکت و خلوت باشه و پشت میز کار میشینم عجیب پرفورمنس دارم و اوج پرفورمنس من وقتیه که لاکار باشیم و دقیقه 90 باشیم. یعنی من
عجیب کسایی که اومدن کاری کردن اینو تو من زیاد دیدن. من تو اون دقیقه 90 یه راهکارهایی یهو ازم در میاد که خودم برام جالبه گاهن. خب مثلا شاید برات جالب باشه، مثلا من ارائه زیاد داشتم، سمینار، موارد مختلف. من بهت اغراق نمی‌کنم، متعدد ارائه هایی داشتم که مثلا من تازه کلا 3 ساعت قبل ارائه نشستم فکر کنم چی میخوام بگم و این احساسه زمانی که میرم توش اوج خلاقیتی که پرسیدی، من معمولا زمانی که یک تنگنا باشه اوج خلاقیتم رو تجربه میکنم، راهکارهای خوبی میارم که از اون بحرانه میبره بیرون و یه احساس دوپامین شدیدی هم بهم میده. خیلی هم بده. این کاملا درسته. یعنی هر چقدر تو چارچوبات رو بیشتر کنی، تحت فشار باشی، ذهن عملکردش سریعتر و بالاتر میره برای اینکه بتونی راه حل براش پیدا کنی. بعضی وقتا استرس مستولی میشه به سری آدما. من از اون مدلام که تو تنگنا پرفورمنسم غالب میشه به استرسم و معمولا مثلا من هیچ وقت کارو طولانی انجام نمیدم، خیلی کارا رو سریع انجام میدم. دمتون گرم. فدای تو باشم. سوال آخر رو بپرسم بعد جمعش کنیم. این گفتگو رو دوست دارید به کی تقدیم کنید؟ نه تو بگو چون جوابش آماده است. تو چاره داری؟ مریم عزیزم شب میرم بپرسم چرا؟ تو به نظر ساعت 2-3 شب بخوای برسی خونه باید به کی تقدیم کنی؟ واسه باید به یه نفر تقدیم کنم یا میتونم به یه جامعه ای؟ میتونی اصلا به کسی هم تقدیم نکن. من دوست دارم واقعا این گفتگو رو تقدیم به اونایی بکنم که مخاطب پادکستم و مخصوصا تا الان نشستن این قسمت رو دیدن تا اینجا. من یه سری همراه داشتم همیشه در طول این سالها، اینا همیشه کنار من بودن، هوای منو داشتن، هواداری منو کردن، حتی علی‌رغم اینکه من نبودم و کار نکردم و هیچ سریالی بازی نکردم و هیچ چیزی ندیدم، ولی هر آنچه منتشر کردم با هر کیفیتی منتشر کردم بودن و لایک کردن و گوش دادن و دم همتون گرم. واقعا من خودم هر آنچه که هستم و مدیون یاد گرفتن و شنیدن از همین پادکست ها و همین آدمای بزرگی بودن که اومدن تجربیاتشون رو با ما به اشتراک گذاشتن تو انواع پادکست، از پادکست خودت بگید تا طبقه 16، گفتگو محورا، تا اونایی که تنها هن، همشون. دمتون گرم. واقعا نتیجهشو خواهید دید، مطمئنم. اصلا تو کلامتون میاد، تو ادبیاتتون میاد، تو رفتارتون میاد. من فیلم تلخونو که میبینم یه صحنه داره دوره همین یه میز نشستیم که من میگم مایه‌هاتون رو اخ کنین میخوام حال بخش کنم. من اون آدمو نمیشناسم دیگه، باورم نمیشه که یه بار دیگه بتونم برم جلوی دوربین اونجوری باشه. اون نون بکریمون هم میخوردیم، ما نوازیگر بودیم عملا و علیرضا امینی هم خب دستیار کیارستمی بودن و به شدت بلد بودن که با این جنس بازیگرا که نه دغدغمون این بود که این ورمون بهتره، این ورمون خوشگل‌تره، موامون کجاه، میکروفون کجاه، که بعدها اینا همه دغدغه شد و واقعا ببینید تو همون راستایی بشنوید و ببینید که هدفتونه، دوست دارید آدمایی رو که دوستشون دارید همونا رو برید ببینید، با همونا شروع کنید. از همونجا به نظر من قلابه گیر میکنه. نکته خیلی جالبی رو داری میگی. با بابک کریمی که صحبت میکردیم شروع کرد تعریف کردن، گفت که من با مترو میرم این ور اون ور، با اتوبوس میرم، ایونت‌های عمومی رو خیلی راحت شرکت میکنم و من برام سوال شد که چرا این کار رو انجام میدی؟ چه چیزی برات داره؟ شروع کرد یه خاطره‌ای رو از پدرش نصرت کریمی تعریف کردن. گفت بابام به زور دیگه داشت راه میرفت ولی هر روز صبح پیاده میرفت بازار تجریش، برمیگشت به این امید که تو راه با این مردم که میشناسنش یه خوشوبش و یه سلام علیک بکنه. این اون چیزیه که من میگم تو خوششانسیش رو داشتی، تجربه کردی و امتداد امروزت همونه. تو وقتی 40 میلیون 50 میلیون دیدنت و دنبالت کردن، کات 20 سال بعدم هیچ کاری نکردی تو اون پلتفرم، باز دوباره میای شروع میکنی یک کاری رو استارت زدن،
ازش استقبال میشه، چون ارتباطه رو برقرار کردی یک جایی یک زمانی از یک جنسی. ما هم هممون داریم همون کارو میکنیم دیگه. اون موقع حالا مس مدیا بوده، خیلی کلانتر بوده، از ته روستا ته ایران مخاطبه بوده. امروز اومده خواسته رو نیشتر شده. یک کسی که دغدغه داره، سوال داره، انگیزه داره، داری اون فضا رو ایجاد میکنی. برای همین میمونن پای تو پای من، چون خودمون متوجه نیستیم. من یه خاطره‌ای دارم، اینو میگم بعد جمعش میکنیم. 7-8 سال پیش روی لینکدین یه بنده خدایی به من پیغام داد که تو زندگی منو عوض کردی فلان بیسار. بعد من همینطوری این کیه، چیه، چه مدلیه؟ شروع کردم باهاش گپ زدن، شروع کرد تعریف کردن سال 89-90 توی یه مهمونی. این یه جوون 16-17 ساله بوده. همینطوری ما وایساده بودیم با هم، شروع کرده بودیم گپ زدن. من برگشته بودم گفته بود همینطوری عادی، گفته بود مثلا گیتار الکتریک دوست دارم. من بهش برگشته بودم گفته بودم بند فلانو گوش بده، فلان کارو بکن، بیا شماره فلانی، فلان آدم مدرس. میگفت همون که اصلا من یادم نبود همچین دیالوگ معمولی نرمالی رو. زندگی منو عوض کرده. الان برلینم، بند راک دارم، نوازنده گیتار الکتریکم. شروع ماجرا برای منی که ریاضی فیزیک داشتم میخوندم تو دبیرستان، اصلا از اون فضا پرت بودم، همین یه تلنگر رو یه کمک این مدلی که بیا این شماره برای تو. بعد این همه سال گشته، پیدا کرده، پیغام داده، حال منو بهتر کرده که الان دارم میام تعریف میکنم که هم یاداوریش حالمو بهتر کنه، هم شاید یه انگیزه و یه دغدغه هم بده به آدمی که خیلی راحت بگیرم ماجرا رو دیگه، پیچیدش نکنه. قطعاً منگنه راهش رو داره خوب ادامه میده، از این بهترم میشه. اینو من نمیگم، آماره داره میگه، آماره خودتون داره نشون میده. خدا رو شکر. مسیری که دارید دنبال میکنید، تغییر و تحولاتی که توی جنس محتوا دادید، موضوع دادید، مدل گفتگو دادید، داره خوب پیش میره. دغدغه من این بودش که بیام ببینم این داینامیک قدرت چه مدلیه که مخاطب بتونه ازش الهام بگیره. اگر برنامه‌ای رو با 2 میزبان بخوام ببرن جلو، این بالانسه چجوریه؟ اگر برنامه‌ای باشه که یه مهمان بخواد بشینه جلوشون، فضای چه مدلیه؟ یه بخشی از گفتگومون متمرکز روی اون قضیه بود. مسیرهای شخصی هر کدومتون رو یه مقدار دنبال کردیم. یه زمان خیلی جدی رو گذاشتیم و در مورد این صحبت کردیم که دستانداز وجود داره، سخته، ولی هر سمون امیدوارانه داریم ادامه میدیم چون چاره دیگه ای نداریم جز ادامه دادن. چیزی هست بخواید اضافه کنید به گپ و گفته امروزمون، امشبمون؟ ببین من به نظرم از همین الان ما بخوایم 1 ساعت دیگه هم حرف بزنیم میتونیم واقعا. 100%. من بخوام خواهش کنم که یه بخش دیگه‌ای که احساس میکنم اونم جذابه در مورد کار دیگه تو و حالا تجربیاتی که داشتی، افتخار بدی تو بیای پیش ما یه ذره راجع به اون ساید تو صحبت کنیم، راجع به اون مشاوره هایی که دادی، مارکتینگ هایی که کردی در کنار بیزنس ها و حتی خود کسب و کار صاحب یک پادکست بودن، راجع به اینا یه ذره گپ بزنیم. اگه افتخار بدی. خواهش می‌کنم عزیزی. دم شما گرم. ادامه‌شو بذاریم اونجا. 100%. صبحونه رو انشالله اونجا بخوریم. جمع کنیم بریم کله پاچه بزنیم. بچه‌ها دمتون گرم واقعا. دم خودت گرم. مرسی شما. دمت گرم. مرسی. مرسی. قربونت. عالی بود. دمتون گرم بچه‌ها. همونطور که دارید می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. به ما کمک کنید تا به هدف بین‌المللی کردن کوزی کورنر برسیم. با معرفی کردن و پیشنهاد دادن همین اپیزود به کسانی که فکر می‌کنید دغدغه تولید پادکست و ویدیوکست دارن،
به ما کمک کنید صدامون بلندتر بشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cold now.